رفتن اینجا 2 نفری 3 نفری شب رفتن اینجا رو بیل زدن کندن گنج پیدا کردن زندگی از این رو به اون رو شد. این یه شب رفتش سانتافه خرید. به زیتا که احسان میرزاد خوش اومدی. به خدا این منم. امروز احسان به کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد فعالیتاش گپ بزنیم. به دیجیکالا فوش دادم. ببینیم که چرا اصلا به سمت و سوی ژانر ریاکشن رفته. استوریا رو میبینیم این از سالاد عکس گذاشته، این از خریدش عکس گذاشته. در مورد جنس محتواش صحبت کردیم. کار کمدیانی که بخواد بدون استفاده از این چیزا، بدون محتوای زرد، بدون محتوای جنسی، بدون فوش دادن بخندونه خیلی سخت داره. در مورد محتوای زرد گپ زدیم. مرز باریکیه بین شما طناز بودن و مضحک بودن به نظر من. در مورد اینکه چرا مخاطب انقدر واکنش مثبت به این جنس محتوا داره نشون میده. ما مگه آموزش دیدیم؟ مسیر کاریش رو دنبال کردیم. چرا وارد فضای طنز شده؟ عاشقانه این شغل رو دوست دارم. چرا انقدر طنازی براش اهمیت داره؟ اومدم حالم خوب باشه. با خندوندن آدم‌ها چه چیزی رو داره به دست میاره؟ جلوی یه تئاتری هم که مردم برام دارن دست میزنن. در مورد ترس‌ها و نگرانی‌هاش گپ زدیم. خنده‌دار نباشم دیگه. چیزهایی که توی این مسیر فعالیت چند سالش از دست داده. دور شدم از خانواده. در مورد آینده‌ای که برای خودش تصور داره میکنه صحبت کردیم. به تعداد افراد بیشتری بتونم نون برسونم. اگر فکر می‌کنید این موضوعات میتونه براتون جذاب و جالب باشه، با من و احسان میرزاد همراه باشید. اعداد دیوونه میکنه آدم. اینو بساز این ویو میخوره، ویون بالاتر بشه، فلان بشه. آره تموم شدم برم تموم جمع کنیم. طرف حال خوبش حال بعدش وابسته به ویو پست آخریشه که میذاره. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یادآور میشم هدف ما در کوزی کورنر تبدیل شدن به یه برند بین‌المللی، به یک پادکست بین‌المللی فارسی زبان در یک بازه زمانی 5 سال است. تو این مسیر رو کمک شما حساب باز کردیم. با معرفی کردن به کوزی کورنر، با معرفی کردن زیتاک به کسایی که فکر میکنید براشون این محتوا جذاب و جالب خواهد بود، به ما فضا و فرصتی رو میدید که با گسترش مخاطبمون، با بالاتر رفتن تعداد مخاطبمون، قدرت رسانه‌ایمون بیشتر بشه. قدرت رسانه‌ایمون که بیشتر بشه، میتونیم حالا قدم‌های بزرگتر برداریم. بریم سراغ چهره‌های بین‌المللی، بریم سراغ تولید برنامه‌های به زبان انگلیسی، بریم سراغ دعوت کردن از چهره‌های شناخته شده بین‌المللی تا به کوزی کورنر بیان و با هم بشینیم در مورد مسیرشون، فرایندشون، فعالیتاشون گپ بزنیم. بریم ببینیم با احسان در مورد چه چیزایی صحبت کردیم، بعد از اون میبینمتون. چطوری احسان؟ خیلی مخلصم. قربون شما. خیلی خوش اومدی به کوزی کورنر. سخت پیدا میشه من بد باشم معمولا. آره فکر نکنم اصلا اجازه بد بودن داشته باشیم ما. کی بهت اجازه نمیده؟ خودمون نه به خودمون اجازه بدیم بد باشیم. بد باشی مشکل داره؟ آره. چه مشکل داره؟ کمدین نباید حالش بد باشه. همه کمدین اتفاقا حالشون بده. بابا این چیه تو این استا ویدیو میبینی اونی که بیشتر میخندونه تو دلش بیشتر غمه. اوه خیلی چیزه. یه جوریه. باورش نداری یعنی؟ باورش ببین اصلا اشتباه اینو جا انداختم به نظر من. حالت بد باشه به نظرم اصلا نباید بگی به عنوان یک کمدین. نمیان بگن اجازه انتشارش رو نداری و چرا دیگه طرف مثلا من خیلی دیدم بچه‌ها میان ویدیو میسازن که آقا مثلا این تیپیه که اونی که میخندونه خیلی تو دلش پر از آشوبه، پر از غمه. ببین آخه یه پدیده روانشناختیه. یعنی من نمیگم نیست، میگم اجازه نباید داشته باشی اینو منتشر کنی. ما وظیفه‌مون اینه حالمون خوب بکنیم، بخندونیم، طرف خوشحال باشه. من احسان میرزاد اگر ناراحت باشم یه تیم 15 نفره ناراحت میشه. 1.5 میلیون نفری که هر روز پا میشن این استا وا میکنن که بیان منو ببینن ناراحت میشن. یه اکانت تو تازه داری میگی. حالا از هر کی هم بیا اینجا بشونی به عنوان کمدین، کسی که باعث سرگرمی و خندوندن بقیه است، همه یه دونه این شکلی یه کامنت این شکلی عجیب غریب دارن که اصلا فکرشو نمیکنن. یه حالت بد میشه چیکار میکنی من اجازه نمیدم حالم بد شه. خب مگه میشه؟ اجازه نمیدی حالت بد بشه یا معمولا این داریم نمیتونه حالت بد نشه. خب پیش میاد توی کار ما تولید کننده محتوا، یهو ایده کم میاری، یهو صبح بلند میشی احساس میکنی چیزی که داره ارائه میدی جذاب نیست، ولی خب
نه سعی میکنم به نزدیکترین آدمای زندگیم اینو نشون بدم، نه سعی میکنم به مخاطبم اینو نشون بدم. در حد 1 روز ناپدید میشم میام. تو این 1 روزی که ناپدید میشی چی کار میکنی؟ هیچ کاری نمیکنم، میرم. چون ما شمالی میریم تو جنگل. جدی طبیعت واقعا آره در خونه رو باز میکنی میری تو بولوار مثلا. و جدی گرگان خوبیش اینه که راحت ترین دسترسی به طبیعت رو شما تو گرگان داری. واقعا طبیعت بکری داره و این شکلی که جزو شهره. شما تو مازندران گیلان بخوای بری مثلا جنگلی جایی، ماشین سوار میشی مثلا میری یه چند کیلومتر اونورتر. گرگان با ایستگاه اتوبوس شما بلیت میگیری داخل شهر میری وسط ناهارخوران دور تا دور جنگل. منم این شکلی ام، یعنی یهو وقتی اینا فشار بیاره در حد 1 روز میرم یه چند ساعتی توی جنگل، هیچ کاری نمیکنم، گوشی با خودم نمیبرم، میشینم فکر میکنم و برمیگردم، حالم خوب میشه. تو چی شد که رفتی سمت این که به قول خودت کار کمدی انجام بدی؟ کار کمدی داستانش یه خورده مفصله، یعنی این شکلی که الان هستم دور از ذهنم بود اون اوایل. در حد این بود که یه دونگاهی به این داشتم که آقا در کنارش مثلا بیام و از این حالا طنزی که هستش و بقیه رو میتونم بخندونم استفاده کنم. اون شخصیت خندونه معمولا همه جا من بودم، اون کسی که جمع دست میگرفت میخندون من بودم. تو دانشگاه یه کانون تئاتر دانشجویی بود، منم نمیخواستم برم، حسین داشتم، رفیقم اونجا بود چون یه دختره داشت پخش میکرد گفتش که بیا بریم اینجا من با این اوکیشم. اون آقا برو من چیکار داری؟ گفت نه خوب بیا بریم جای باحالیه. رفتیم کانون تئاتر دانشجویی ثبت نام کردیم. بعد اونجا بهم گفتن که آقا تو مثلا باحال تنازی بلدی بخندونی، بیا مثلا استندآپ کمدی کن توی جشن‌ها. اینا قبل اینه که سمت تو محتوا همه بیاد. چیه، من از سال 96 این که من دانشگاه رفتم. بعد جونم واسط بگی که اونجا رفتیم و 1-2 تا جشن مثلا نیمه شعبان و اینجور چیزایی که دانشجویی میگیرن میاد، من شروع کردم استندآپ کمدی. یعنی اولین فعالیت طنز و ارائه دادم به مخاطبم تو قالب استندآپ کمدی بود. همون توی دانشگاه جا افتاد و یه چند نفر ما رو شناختن و یه کانال مثلا دانشجویی بود. من اونجا اولین تولید محتوامو شروع کردم. یه چیز داشتیم به اسم توییتر گلستان، من دانشگاه گلستان گرگان میرفتم. یه کانال تلگرامی بود که سبک و سیاق شبیه توییتر بود. دانشجوها می اومدن متن مینوشتن میدادن به ادمینش، ادمینه تو کانال منتشر میکرد بدون اسم و بدون همین چی. مثلا چیز داشتن، تگ داشتن. من تگم بود احسانچ اون موقع، با همین اسمم شروع کردم. اونجا من اومدم وایس طنز منتشر میکردم هفتگی. هر هفته میومدم اتفاقات دانشگاه رو تو قالب طنز یه وایس میگرفتم میدادم و منتشر میشد. اسمش بود پادکست جمعه با احسان، همچین اسمی گذاشته بودیم. بعد نمیشناختم منو، نمیدونستن این احسان چه، احسان میرزاده. ما یه خاطره بگم، تو دانشگاه بودیم، یه جای خیلی معروفی تو دانشگاه بود که پاتوق بود، همه اونجا وای میستن، کنار بوفه بود، کنارش میز پینگ پونگ بود و اینجور چیزا. من اونجا وایساده بودم داشتم چای میخوردم با رفیقم، 3 تا دختره مثلا از یه رشته دیگه اونجا نشسته بود. چی میخوندی تو؟ من علوم کامپیوتر خوندم. بعد اون دختره ما که گفت این وایس احسانچه رو گوش دادی دیشب گذاشت؟ بگو آره خیلی باحال. بگم این احسانچه چیزا میشناسمش، این علوم کامپیوتر میخونه 96، من حالا پشتم اینوره. بعد اون که گفت این احسان میرزاده، علوم کامپیوتر 96، من اینو میشناسم. با اون که گفت نه با احسان میرزاد که خیلی اسکله، احسان چیزی هست. اولین کامنت هیت اون خانم بهم داد، به احسان میرزاد داد، به محتوام نداد. نمیدونم از شخصیتم خوشش نمیاد. بعد دیگه از تو ایونت ها رسید به جایی که از اجرای تئاتر، از استندآپ شد اجرای تئاتر، از اجرای تئاتر همینجوری بیشتر شد این ذوق و فعالیت هنری طنز. بعد یه پیج اینستا نسبتا شخصی داشتم، مثلا پابلیکم به اون صورت نبود، که اولین ویدیو اون ساعت 126 میلیونی دیجی کالا، میگن آنچه از دل برایت بر دل مینشیند. من واقعا پول نداشتم و واقعا ساعت میخواستم. رفتم تو دیجی کالا زدم گرونترین دیدم یه ساعتی که سال 97 126 میلیون تومان بود، پول 3 تا پراید. دیگه شروع شد اون فحاشی و اون قیمت و کامنتاش شروع شد، یعنی به رندوم ترین شکل ممکن. آره من واقعا عصبی بودم. اونو دیدم و گوشی گرفتم دستم، ویدیو گرفتم، اونو گذاشتم تو پیج شخصیم. اون موقع پوریا وست رو میشناسی؟ من دوبلوره و مستر بیست دوبله میکنه.
آها دیدمش. آره. بس پوریا وست اون موقع یه انیمیشن و اینجور چیزای مثلا کوچولو دوبله میکرد. من یه بار دونیتش کرده بودم، یه سریال مثلا یه فصل انیمیشنشو خوشم میومد خریده بودم. از اونجا این بنده خدا منو میشناخت و اون پیجمو فالو داشت. پوریا وست اون ویدیو رو دید، گفت اصلا این خیلی جالبه، بذار من اینو بذارم تو اکانت تیک تاکم. گفتم بذار. گذاشت، شب خوابیدم، صبح بیدار شدم دیدم کل اینترنت شده اون. و جالبیش این بود که هیچ تگ و هیچ اثری از من نبود. اون موقع حاجی لند خیلی چیز بود، این پسره که وایس میذاشت توی تلگرام، نمیدونم میشناسیش یا نه. یه فروشگاه تو تجریشش کامپیوتری بود، یه ماسکی داشتش ریشه بلند، اون حاجیه رو میگی؟ نه یه پسره بودش که همسن ساله ما خیلی خوب میشناسن. تو تلگرام یه کانال داشت، خیلی هم بیادب بود، مزاحم تلفنی و اینجور چیزا اون موقع اینجور وایسا میذاشت. و اون تم صحبت کردنش همین شکلی مثل من عصبی و بلند. همه پیجا گذاشتن گفته بودن این حاجی لنده. من اینو کامنت میذاشتم منم. به خدا این منم. تو کی هستی؟ اون وایرال شد. بعد همون بیشتر تجربه تلخ بود، یعنی یه چیزی ازت وایرال میشه و تو لازمه بیای ثابت کنی این تویی. بعد اون من 1-2 سال دیگه تقریبا 1.5 سال هیچ فعالیتی بعد اون ویدیو نکردم. یه خورده سعی کردم رو همون تم ویدیو اینا بسازم که دیگه اتفاق خاصی نیفتاد. دیگه رفتم توی کرونا و ازدواج کردم و درگیر شغلای مختلف و پول در آوردن و اینجور چیزا شدیم. 1.5 سال بعدش مجدد شروع کردم ریاکشن به چنین چیزی. ببین ریاکشن مگه علاوه ژانر بخوای بگی؟ ژانر ریاکشن. شروع مجددی که اتفاق افتاد، من توی آژانس تبلیغاتی کار میکردم، گرافیست بودم. بعد این بنده خدا مدیر آژانسمون گفتش که آقا تو که قبلا مثلا اینجوری ویدیو ساختی، بلدی، باحالی، کار طنز کردی، بیا مثلا با المانای شهری خود همین گرگان شوخی کن، ما بیام از تو به عنوان کاراکتر تبلیغاتی مثلا مجموعمون استفاده کنیم. فن بیس داشتی اون موقع؟ نه هیچی. یعنی من فقط این ویدیو کاراکتر ویژگیه. سلام شما چیزتون چیه؟ ویژگی رزومتون چیه؟ به دیجیکالا فوش دادم. گفت بیا مثلا اینو شوخی کن، بعد مثلا استفاده کن بگیره، ما پروموتش میکنیم. قبل از اینکه اصلا هر اتفاقی بیفته من رفتم خونه، دوباره همون ژانر رو این بار خودم مثلا با تصویرم انجام دادم و این بار گرفت. سری اول مگه تصویر خودت نبود؟ نه، واسه همین نمیتونستم ثابت کنم دیگه. اصلا ویدیو اینجوری بود که من داشتم فقط مانیتور معلوم بود از صدای احسان میرزا. این دفعه دیگه گرفت و این دفعه ارجاع میدم میگه این همونیه که دیجیکالا رو چیز کرده بود. این بار گرفت. چرا ریاکشن؟ من اون موقع رسالتی که احساس میکنم باید انجام بدم توی این ژانر خودم و دلیل خلق این کاراکتر عصبی این بود که خسته شده بودم از فضای ادایی که توی اینستاگرام و مجازی بود. چون اینستا اون موقع اصلا محتوا به اون صورت نبود دیگه. ما تازه اگر که بخوام بگم کل محتوا اینستاگرام ویدیو تو پارکی بود، اینی که میرفتن پارک مارک ویدیو درست می‌کردن، اینجوری سلاطین پارک و اینا بود. با مثلا این چه میدونم اول پندمی رو داری میگی؟ آره یعنی کل محتوا تو اینستاگرام وجود نداشت. با مثلا محتوای آموزشی و اینا بود، مهدی شجاری و اینا بودن. محتوای سرگرم کننده‌ای تو اینستاگرام وجود نداشت تا زمانی که آرمان دفریک اومد. یعنی من اولین بار آرمانو دیدم گفتم این میشه پس از این ویدیو هم ساخت اینجا. اصلا بر خود منم مثلا آرمان عجیب غریب بود. آره چون ویدئویی که مال یوتیوب بود و وارد این فضا کرد. من حالا ویدیوهای قبلش هم نمیدونم دیده بودی یا نه، ولاگ میذاشت. من از زمانی که همون وایرال شدنش آزمایشه تست احمقانه تیک تاکی و اینجا از اونجا شناختمش و با کانتنت سرگرم کننده این سبکی گفتم این میشه ساخت. پس بعد شروع کردم اونا رو ساختن. بعد این کاراکتر این بود که آقا میومد نقد میکرد دیگه. من تو اینستا میدیدم همه رو، من یه چیزی دارم، یه چیز شخصی پرایوت دارم، اینو فقط 3 نفر میدونن. تو دیسکورد میریم شبا استریم میکنیم. خودت 3 تا فقط یه پیج پی وی داریم، من و 3 تا از رفیقام، همه رو مسخره میکنیم. آها، پس استوریا رو میبینیم، این از سالاد عکس گذاشته، این از خریدش عکس گذاشته، این از یه عادت قدیمی بوده. آره. این اومد، تو اومدی فقط آدم منتقد اومد شروع کرد به همه گیر دادن. این از اونجا خلق شد. این خسته شده بودم از این که طرف بیش از حد داره ادا وارد کار میکنه. اینستاگرام شده بود وسیله‌ای برای این که طرف از سالاد عکس بگیره، مثلا بگه من شام خوردم امشب. تو یعنی جرأت اینو داشتی که بیای اون صحبتی که تو خلوت داشتید انجام میدادید رو حالا بیای یه ذره عمومیش کنی، پابلیکش کنی، یه همچین چیزی. حالا به جای اینکه مثلا در مورد آشناها این کار رو انجام بدی، در مورد آگهی‌های دیوار و کامنت ها
واقعا کامنت دیجیکالا عجیب غریب. من رفته بودم پیش دعوت کرده بودم من مرکز پردازششون، رفته بودم بالا سوشال مارکتینگشون و گفتم خدایی شما فیلترتون برای کامنت گذاشتن چیه؟ گفت تا زمانی که تو ویدیو بذاری ما پاکش کنیم. همینه، ما نمیتونیم خب خیلی چیزا رو کنترل کنیم. عجیب غریب هم هستن آدما دیگه، میره چیزه همین رندوم من میرم دیجیکالا یه چیز ما خرید کنم میتونم سوژه از توش پیدا کنم. یعنی این مدل نیستش که بری بگردی نمیدونم آخ جون یه خوراکی پیدا کردم برای ویدیو. من اوایل خب چرا اینجوری بود، الان خب مثلا دیگه خودم این کارو نمیکنم، چند نفر از بچه‌ها هستن که میرن میگردن یا خود مردم خیلی ها مثلا مخاطبا دایرکت میفرستن مثلا یه لینکی داریم که آقا سوژه‌هاتون رو بفرستی اینجا، اینجوریه. تو فکر می‌کنی چرا یهو اینقدر گرفت؟ تو اومدی اصلا حالا جدا از این که واژه فشاری شدن رو خیلی پاپولار کردی و محبوب کردی و آوردی تو زبان عامه، این ژانر هم راه انداخت. چون بعد از تو من 10ها تولید کننده محتوا دیدم که جنس محتواشون ریاکشن این مدلیه. آره صرفا فقط دارن میون برون ریزی میکنن، عصبی خودشون نشون میدن، تلخ نشون میدن. الان خیلی دیگه جا افتاده کلا توی کار تولید محتوا. شما موجی رو اگر که راه بندازی، سبکی رو ایجاد کنی، همیشه اون نفر اول توی اون کار باقی میمونی. الان مثلا خیلی ها رو میبینی طرف سبک ایجاد کرده، بعد نظیرش چندین مجموعه هستن که شبیه اون ویدیو میسازن. مثلا مهیار حسن سبکی که ایجاد کرده مال مهیار حسنه، نمونه های مختلفی رو داریم میبینیم که حالا شاخ و برگش زیاده یا کمه، اون سبکی میسازن. این سبکی که تصویر اینجا باشه، ریاکشن نشون بده به یک موضوع احمقانه یا موضوعی که جای بحث داره، این اولین بار توسط من این کارو کردم. ناخواستم بوده، نشستم فکر کنم که مثلا من اینو ایجاد کنم بعدها سبک بشه. چیزی بود که جدید بود، به دلم مینشست. من فکر کنم نمونه‌های غیر فارسی شو دیده. نه جالب که انقدر ارگانیک مثلا. آره به ذهنم اومده بود. بیشترین چیزش این بود که راحت بود. اون موقع من گوشی داشتم، چیزی که ادیت بزنم نداشتم. بعد یه فیلتر این اینستاگرام بودش که شما بک تو حذف می‌کرد، مینداخت زیر ویدیو. من با همون استفاده کردم و راحت بود، جدید بود. طرف همزمان لایو داره یه ریاکشن اون پایین می‌بینه. الان خب نمونه‌اش زیاد شد. از این کار این شکلی من خیلی کردم. یه پایه نگهدارنده موبایله، من یه داینا داشتم تو خونه، بعد به اون میگفتم دابل بیلاخی، این شکلیه. این دو تا گوشی میره روش. تو 2-3 تا ویدیو هم اینو آوردم، گفتم با بیلاخی دابل بیلاخی با عشق تقدیمت، یه همچین دیالوگی داشتم. اینقدر این مورد پسند قرار گرفت. الان شما تو گوگل سرچ کنید دابل بیلاخی، سئو دیجیکالا اولی اینو میاره. ایزی خوراکه دا. آره از این سکه میکنی به نام خودت. از این کاره این شکلی زیاد کردم. خب تو فکر میکنی چرا انقدر محبوب شد که بیاد وارد زبان عامه بشه، تبدیل به ژانری بشه؟ چرا اصلا تبدیل به مد شد؟ خودت علتشو چی میبینی؟ اینه که مردم خودشون انگار تو خلوت خودشون چنین چیزایی تو ذهنشون میگن، ولی نمیتونن بیرون بدن، اینو نمیتونن ارائه بدن. تو یه ویدیو رو میبینی از یه نفر که واقعا احمقانه است و نکته زیاد داره، تو دل خودت مثلا چیز میگی، ولی خب نمیری کامنت بذاری، نمیگی فلان کنی، نمیای اینو بروز بدی. ولی احسان میرزاد میاد اون رو نشون میده. احسان میرزاد اون کسی که اینو میگه. همینه دیگه، تو حرف دل مردمو بزنی، به دل مردم هم میشینی دیگه. منم سعی کردم که همین کارو کنم. یعنی واقعا اون اوایل این شکلی بود که به قیمت‌های عجیب و غریب اجناس گیر میدادم. منو بکشی با بالنسیاگا کنار نمیام. یه سری چیزای احمقانه داره. مثلا این دستکش مثلا طرح کثافت اومده زده مثلا شبیه کیف شبیه اردکه، $6,000 قیمتشه. چرا باید اینو بخری عزیز من؟ یه چنین چیزی بود و به دل نشست. این دل میگه که چون مردمو بدون نقاب با خود واقعیشون مواجه داشته حالت ممکن بود دیگه. من خودم هم زورم نمیرسید اینو بخرم، خودم هم پول نداشتم، مثل دقیقا مردم. اصلا من فکر نمی کنم بحث اون محتوای اون جنسه اون کامنته باشه، خود رفتاره. مثلا دیدی توی گروه‌های فامیلی، گروه‌های مشترک میرن یه گروه کوچولوتر خصوصی‌تر میزنن، غیبت کردنا رو پشت مسخره کردنا رو اونجا میبرن. اینو تو اومدی یه رفتار این شکلی رو آمیانش کردی.
خیلی جا طرف مثلا دوست داره اون کار رو انجام بده ولی خودش رو میذاره توی یه محدودیت و توی یه سری فیلترها انجامش نمیده. در مورد آیسان اسلامی هم همینو میگم. اتفاقاً به خاطر اینکه اونقدر بددهنی داره میکنه آدما دارن دنبالش میکنن، فالوش میکنن، طرفدارشن. چون آدما میگن چرا یه آدمی که مثلا داره بددهنی میکنه و بد حرف میزنه و ضد زن صحبت میکنه و هزار تا چیز این مدلی رو دارن دنبال میکنن. میگم اتفاقا به خاطر همین دنبال میکنن. آره. چون ما توی یه فضایی پرورش پیدا کردیم هی بهمون گفتن نباید فوش بدی، فوش بده، فلان بیساره. بعد تو خلوتامون همه بددهنی، تو خونه پدر مادره دعواشون میشده، آره به هم دیگه دریبری میگفتن. چارچوب رو وقتی تو خودت یکی رو میبینی ازش خارج شده و اون چارچوب تو خودت قرار داری، این شکلیه. من یه سری چارچوب ها دارم، اجازه خارج شدن از این رو به خودم نمیدم به هر دلیلی. اما یه نفر هستش که دقیقاً مثل منه، از جنس منه، اما خارج از چارچوب داره کار میکنه. واسم جذابه که دنبالش کنم دیگه. 100%. یه همچین چیزی. این که تو با خود واقعیت داری مواجه میشی فکر میکنم باعث شدش که مثلا جنس محتوای تو اونقدر مقبول و محبوب بشه. 4 سال داره میشه که این مدل محتوا رو داری تولید میکنی. این تکرار این خودش چه تأثیری روی تو داشته؟ تکرارش چه تأثیر روی روند من، شخصیت من؟ نه اصلا کار تو نمیگم، شخصی دارم نگاهش میکنم. تو دائم عادت میکنی به برون ریزی کردن. حالا داری واکنش نشون میدی به محصول، به کامنت. دقیقاً من از چون کارت اینه که ریاکت کنی، ریاکشن به این چیزا نشون بدی. تو خیابونم داری میری یارو میپیچه جلوت میخوای ریاکشن نشون بدی. خانومت بدی آدم خیلی صبوریم، من صبرم خیلی زیاده. چیزی که دارم صبر، این شکلی نیستم که آدم عصبی باشم توی زندگیم، ولی توی این که من رو تبدیل به یک آدم روکی کنه که نظرم رو راحت تر بیان کنم خیلی تاثیرگذار بوده. چون تو چارچوب خانوادگی محدود ایرانی بزرگ شدم و این شکلی بود که کنترل می شده حتی آهنگی که گوش میدم، لباسی که می پوشم، مدل مویی که می زنم. چون چنین چیزی بودم جرأت بیان نظر نداشتم و واقعا این کانتنت اینو به من داد. احسان میرزاد که عصبی میشه، فشار میخوره، محبوب وقتی که نظرشو میاد بیان میکنه راجع به یک کامنت، راجع به یک آگهی. پس این رفته رفته اومد تو شخصیت من، قطعا تاثیرگذار بود. من خیلی راحت‌تر نظرم میگم، من خیلی راحت‌تر الان به نسبت چیزهایی که لازمه که حرف بزنم یه جایی خیلی وقتا سکوت میکردم، حرفمو نمیزدم به واسطه اون نوع بزرگ شدنی که داشتم، ولی الان راحت‌ترم. سختم تاثیرشو گذاشت ولی گذاشت، یعنی طول کشید تا این اتفاق بیفته. تو وقت آیا اصولی برای این مدل نقد کردن هم برای خودت داری یا نه؟ 100%. چه چیزیه مثلا؟ توی نقد کردنمون به هیچ عنوان توهین نمی کنیم، اگر که این شکلی باشه که اون طرف مورد نقد انسان باشه، مخاطب باشه، آدم باشه. یعنی هیچ عنوان توهین تو ویدیوهای ما نمیبینی. ولی نه، اگر جنس باشه، قیمت باشه، چیز باشه، خب مثلا یه چیزی اون وسط رد و بدل میشه. و جدای از این به هیچ عنوان ما مثبت 18 من اصلا کار نمی‌کنم. یعنی چیزایی که می‌بینی در حد مثلا فوش عامیانه، یه دم دستی کودکانه است، مثلا پوفیوز مثلا اسب و خر و الاغ و اینا، همینا رد و بدل میشه. از روز اولی که تا الان داشتم سعی کردم که این فوشه طوری نباشه که آزرده خاطر کنه کسی رو، چه میدونم، یا از طریق اون حتی بخوام ویو بگیرم، چون بیشتر میشه ویوت. شما هر چقدر که بی‌ادب‌تر باشی، بله. الان این شکلیه که احسان میرزاد مثلا به جای پدر سگ پوفیوز 2 تا فوش کدار بگه، راحت‌تر میخندونه، خیلی راحت‌تر میخندونه. کار کمدیانی که بخواد بدون استفاده از این چیزا، بدون محتوای زرد، بدون محتوای جنسی، بدون فوش دادن بخندونه، خیلی سخت داره. 2 تا کمدین شما در نظر بگیرین، این شکلی که خیلیا میان مثلا توی کار ما اون اوایل با مصطفی رفیقم که داشتیم کار میکردیم، میشستیم میگوشه بابا این چرا داره اینقدر ویو میگیره، این که مثلا خیلی زرده، این که خیلی کره کثیفی داره این کارو میکنه، اینو داره نشون میده، مشخصه مثلا زرد بودنش، داره رنگ شاشه مثلا محتواش. ولی من میگفتم که آقا ماهیت محتوای زرد همینه دیگه، تو تن به محتوای زرد میدی، یه سری چیزا رو از دست میدی برای ویو.
برای عدد. تو نمیتونی خورده بگیری از مخاطب. تعریفت برای محتوای زرد چیه؟ بیا اصلا در مورد آره. محتوای زرد یه ذره با هم گپ بزنیم. همین محتوای زرد چیزیه که شما از ارزش محتوا کم رنگ شاشه بوی شاش میده، از ارزش محتوا شما کم میکنی فقط برای اون عدده. این میشه زرد. شما میدونی که آقا این محتوا تو با اینکه این کارو کنی مثلا حالا یعنی محتوایی که عامه پسنده زرده؟ میتونه باشه. نه ببین یکی از چیزایی که آدم‌ها در مورد زرد بودن، محتوایی که الان وسط حرفت به عامه ارائه میشه زرد نیست، ولی خود عامه دوست داره محتوای زرد ببینه. ببین یکی از چیزایی که آدم‌ها میذارن توی تعریف کردن، محتوایی که خیلی جامعه مخاطب بزرگی داشته باشه رو عموما میگن زرده، به خاطر زرد بودنش هم مخاطب داره. نه من اینجوری نیستش که فقط دلیلش رو این بدونم. طرفدار بیشتری داره، ولی اینکه همه محتوایی که دیده میشن. خب چطوری ارزش گذاری میکنی محتوا رو؟ یعنی داری میگی که اگر محتوای مثلا توش فحاشی بشه، اون چهارچوب‌های اجتماعی شکسته بشه درش و محبوب و مقبول عامه قرار بگیره زرده. درست میگم؟ بله. این حدش کجاست؟ یعنی تا کجا میشه توی شیکوندن این پیشرفت؟ چون تعریف متفاوته دیگه. یکی میاد مثلا پایتختم حتی میگه زرده، یکی نه. به قول تو چه میدونم اون محتوای خیلی خیلی هر کسی یا بشکه میذاره میره توش مثلا، بعد خودشو با بشکه میندازه رو میگه زرده. تعریف آدم متفاوته دیگه. تعریف مشخص و دقیق وجود نداره. یکی هم حتی ممکنه به کانتنت ما زرد بگه که گفتن به زیتاک میگن، یه سری میان فوش میدن زیتاک میگن آقا چرا زرد شدید شما، یه سری هم میان به تو میگن که آقا چرا زردی. من دونه دونه میشه مقایسه کرد این چیزا رو به نظر من با هم. اونی که مثلا میره بشکه واسه بشکه تبلیغ میکنه میره توش، با نمونه این که آقا همونو میاد سالم تبلیغ میکنه، اون نسبت به اون زرد میشه. نسبی به نظرم میتونه باشه. حالا مثالی که من واسه این قضیه میزنم اینه که آقا شما 2 تا کمدین رو در نظر بگیر که اومدن استندآپ کنن و شما رو بخندونن روی یک استیج. کمدین اول اومده متن نوشته، فکر کرده، زمان گذاشته. بعد معمولا هم متن استندآپ اینجوری سینوسیه. شما 2 تا جا مثلا ثابت داری، یه خنده میگیری، 2 تا جا میگیری، مخاطب آماده میکنی تا برسی به شوخی خنده بگیری. رو اینا فکر کرده، کلی زمان گذاشته، اومده یک رو به اجرا میکنه، خندهشو میگیره میره. کمدین دوم میاد روی استیج، شلوارشو میکشه پایین. همین الان خنده داره. چرا؟ چون اون مضحکه. به خودی خود خنده میاره این کار. فوش دادن توی محتوای جنسی، اینکه تو شوخی بد کنی، از میم جنسی استفاده کنی، به خودی خود خنده میاره. چرا؟ چون مضحکه. یعنی من احسان میرزادم بیام به جای این ویدیو، مضحک نیست، چون آدم توقعش رو نداره، خارج از نرم دیگه، داره یهویی فضا رو میشکونه، برای همین تو یهویی شوکه میشی. مرز باریکیه بین شما طناز بودن و مضحک بودن به نظر من دیگه. شما اوکی این کارو میکنی، از مخاطب خنده میگیری، خود تبدیل میشی به آدم مضحک. و وقتی بیای این کارو بکنی این اتفاقا میفته. البته اینو قبول ندارم که تبدیل میشی. تجربه یه چیز دیگه ایه ثابت میکنه. یعنی یه سری ها رو تو میبینی عجیب غریب ترین کارهای حادو انجام میدن ولی محبوب میلیون ها نفرن. ببین جنس ماها نیست. نکته منم همینه. چرا میخوام انقدر روی مخاطبه متمرکز بشم؟ اون آدم چون میدونه یه قشر زیادی اگه بیاد روی استیج مثلا شلوارشو بکشه پایین، یه کار مضحک انجام بده، خوششون میاد، داره میره اون کار انجام میده. بیشتر میخندونه هم بهتر میخندونه. نکته همینه. چون نیاز یک سری آدم رو داره برآورده میکنه وجود داره. اگه جواب نگیره دیگه تکرارش نمیکنه. خب من دارم این اگه یه نفر تکرار کردش جواب نگرفت، نفر دوم نمیاد اون کار تکرار کنه. خب آیا این کار خوبه؟ آیا کار درستیه؟ من این مدلی دارم میبینم که تو اگر میخوای یک رفتاری رو عادی سازی کنی، تبدیلش کنی به نرم، کافیه از این جنس باش برخورد کنی. قبلا اگه ما میگفتیم مثلا زرد بودن و فلان بودن، تو خلوته بوده. 4 تا رفیق دوره هم مثلا جمع میشدن، دلقک بازی در میآوردن، اونجا میمونده، پروندهش بسته میشده.
بعد تو حالا میای شروع میکنی اون فضای آنلاینی که یه نفر توی یه روستا ته مملکت نشسته رو این رفتار رو بهش مثلا نشون میدی و میبینه طرف مثلا چقدر داره ویو میگیره فلان میشه، نتیجهش میشه همون کشاورزی که داری میگی که میره گل میماله به خودش، اسم خودشو میذاره مرد گلی. ما مرد گلیم. خب اگر فرهنگ عامه، اگر کل سطح اجتماع با هم موازی رشد کنه و دیگه با اون خندش نگیره، دیگه جذب اون نشه، دیگه اونو فالو نکنه، دیگه تشویقش نکنه، دیگه حتی هیت هم بهش نده، هیچ واکنشی بهش نشون نده، دیگه نفرات بعدی آدمهای جدید نمیان برن سمت اون مدل محتوا اون کارو تکرار کنن. نمیتونی از مخاطب انتظار داشته باشی. اتفاقا باید از خودمون انتظار داشته باشیم که کاری کنیم که سطح مخاطب رو بکشیم بالا. خب دیگه شما داری میگی که این مضحک نیست، این چیزیه که میتونه اتفاق بیفته، میتونه سطح جامعه رو در بر بگیره چنین چیزی دیگه. بله. آیا درسته؟ من سوالم با درست و غلط بودنشه. میگه آقا یه نوع طنز طرف ارائه میکنه، مخاطبم که خوشش میاد میخنده، دوستم داره، حالم میکنه. من دارم میگم مثلا ارائه دادنش درست نیست. بستگی به ارزش شخصیت داره. شاید از دید من و تو به خاطر عقبه‌ای که داشتیم درست نباشه، ولی شاید اون مدل فکری و اون مدل نگاه رو یک نفر دیگه نداشته باشه، من از دیدش درست باشه. ابعاد کلی دارم میگم درست یا غلط بودنشو که چه تأثیری میذاره که من خودم از دید الان اجتماع، از دید اجتماع آره. در عین حالی که میگن درست نیست درسته. ببین خیلی اوقات مستقیم حرف نمیزنی. من میام میگم این غلطه، من میام میگم که این چاق میکنه، خیلی مضره، دوربین که قد میشه برمیدارم شروع میکنم خوردنش. الانم توی جامعه ما همچین چیزیه، همه میان میگن مخاطب زرده، محتوا زرده، این محتوا سازا چرا کسی نمیاد مدیریتشون کنه؟ و میری نگاه میکنی میبینی تمامشون دارن دنبال میکنن. هر چقدر زردتر، مخاطب سریع المصرفتر، به درد نخور بیشتر، مخاطب فعالتر بیشتر. و میره میگه من رفتم دارم دنبال میکنم که برم مثلا رستش کنم، برم مثلا. نه، درون آدم، ذات آدم میره دنبال میکنه چنین چیزی رو. تو هم میبینی میخندی دیگه، هم میگی که آقا این که یهو خارج از چارچوب ویدیو میشه، یهو یه فوشی میده، این خنده داره. ماهیتش همینه، واقعا ماهیتش همینه، خنده داره، نمیتونی نخندی. آخر یه ویدیو یهو یارو مثلا تهش چیز میکنه، خارشو کات میخوره، میخندی، دست خودت هم نیست. تا کجا؟ خب من میگم خب این اصلا ارائه دادنش اشتباهه. به منم قبول دادم اشتباهه، ولی دارم میگم که من و تو اگر میخوایم این قضیه باب بشه، نرم بشه، که تکرار نشه، که ادامه پیدا نکنه، باید مدل دیگه ای کار کنیم که مخاطب رشد کنه، دیگه با اون چیزا خندش نگیره. میدونی مثل چیه؟ ببین تو آدمی هست که دوست داری توجه بگیری. همین الان هم تو توجه رو دوست داری، هم من توجه رو دوست دارم. الان ما بریم وسط میدون شهر لخ بشیم، یه حرکت عجیب غریبه خارج از عرف انجام بدیم، چقدر توجه میاد سمتمون. چی باعث میشه نمیریم اون کار رو انجام بدیم؟ یه سری ارزش‌های شخصی دیگه، چارچوبم. خب حالا توی جامعه‌ای که یه بچه‌ای که 3 سالشه، 2 سالشه، گوشی دستشه، تبلت دستشه، داره میبینه که هزاران نفر دارن میان رفتارهای از این جنس انجام میدن و محبوبن و مقبولن. یواشکی پدر مادره دارن برای دوستاشون میفرستن توی فاک و فامیل، یواشکی اینجا رو ببین ها ها ها، دارن میخندن. این مدلی باهاش برخورد داره، تو این فضا اکوسیستم رشد پیدا میکنه که ما باید بریم این رفتارهای اکستریم رو انجام بدیم، چون این مدلی دارن دیده میشن. موفقیت هم در دیده شدن است، در پول در آوردن است، در معروف بودن است. اصلا یک ژانر عجیب غریبی ما توی فضای مثلا داخلمون داریم، توی فضای سوشالمون داریم. تبریک تولدا، یادته دیگه؟ کدومشون؟ آقای فلان تولدت مبارک. ندیدم اینی که میگه. اینا رو ندیدی؟ کلی هستن آقا و خانوم
لبای ژل زده عجیب غریب، قیافه‌های آها بلاگرها تولد داریم، تولد آره. احسان جونه. آره. چرا باید مثلا این ژانر مثلا وجود خارجی داشته باشه که حالا میری میبینی مثلا 600,000 تا 1 میلیون 2 میلیون فالوور داره طرف؟ حالا مسئولیت من تو تولید کننده محتوا چیه؟ بیایم این فضا رو بشکنیم. اینطوری بهش نگاه کن. آیا مثلا این واکنش فشاری تو داره ترغیب میکنه مخاطب رو به اینکه اونم مثلا بیاد اون جنسی واکنش نشون بده؟ چطوری میتونم بیام 4 تا چیز بیشترش کنم؟ فقط لبه رو نبینه، سطح رو نبینه. بیام در مورد مثلا تفکر نقادانه بخونم، بیام حتی اون رو توی مدل محتوا نوشتنم، محتوا ساختنم لحاظ کنم. صرفا فقط این نباشه که خنده رو بگیرم، واکنش رو بگیرم. میان به من میگن که چرا میای با فلان دسته آدم ها صحبت میکنی، چرا جدیشون میگیری، چرا فلان کار میکنی؟ به جای اینکه بخوام اون فضا رو برم، میام جلوش وای میستم، بهاشم پرداخت میکنم دیگه. ما توی 2-3 روز اولی که پروژه زیتاک رو ران کردیم، اعلام کردیم، اینستاگرامون 3000 خورده نفر آنفالومون کردن. همین بهاشو پرداخت میکنیم. بهاشو پرداخت میکنیم. چرا؟ چون میگیم آقا نمیتونی که تو چشتو ببندی. چش بستنه، جلو بقیه فوش ندادنه، نمیدونم فلان کردن، نتیجهش این میشه که یه نفر میاد آزادانه فوش میده، توی 1 سال 2 سال 14 میلیون نفر مخاطب داره. نه جلوش رو نمیشه گرفت. همینه که ببین میدونی مثل چیه؟ فرشو یادته برای اینکه مثلا با مامان بچه بودیم دعوامون نکنن، یه چیزی رو خراب میکردیم میریختیم زیر فرش. نمیدونم حالا شما میکردی یا نه. ما این کارو میکردیم، پاره میکردیم زیر فرش قایم میکردیم. اینم مثلا تو همین اشل من دارم میبینم. یه سری رفتارها و یه سری خورده فرهنگا رو ما میخوایم قایم کنیم. اتفاقا برای همین میگم مدل محتوای تو برای این محبوب شد که آدم‌ها رو بدون نقاب، بدون فیلتر با خود واقعیشون مواجه میگه. اون رفتار یواشکیه رو داشت بهشون نشون میداد. تو قالب یه نفر دیگه میبینی. آره. باید انتخاب کرد دیگه تولید کننده محتوا. مثل حرفی که امیر میکو زد همینجا، اون راه سخته رو اگه شما بخوای انتخاب کنید توی این بحث میشه همین. شما انتخاب میکنی که آقا اون مسیر سخته‌ای که بدون فوش و بدون زرد بودن و بدون این کار جنجالی بخوای دیده بشی رو انتخاب کنی. خیلی وقتا بهاش هم همینه. بهاش اینه که من میدونم این چیزی که دارم میسازم قطعاً اگر که این 2 تا نکته، این 2 تا فوش این کارو بهش اضافه کنم بیشتر ویو میخوره. میدونم این بازدیدش کمتره اما اینو میسازم، انتخاب میکنم که اینو بسازم. بهاش میشه این. یه چیزی که وجود داره، گفتی محتوایی که من دارم میسازم، جنس طنزی که دارم آدما رو داره سرگرم میکنه. آدما اصلا اومدن توی اینستاگرام که این سرگرمیه رو ببینن. من خیلی اوقات به این فکر میکنم که سرگرمیه تا کجا؟ چون مخاطب 1000 جور میتونه سرگرم شه دیگه. یعنی حتی من فکر میکنم میزان سرگرم کردن مخاطبم ما هر کدوم خودمون باید بهش آگاه بشیم. چون اگر بخوایم خودمون رو رها کنیم، تو اگه بخوای خودت رو رها کنی، مخاطب اگر تو فوش بیشتری بدی، به قول معروف فشاری تر رفتار کنی، تو ویدیوت خودزنی کنی، کارهای خیلی حادتر و اکستریم تر انجام بدی، بیشتر سرگرم میشه دیگه. باید حتی بیایم شروع کنیم این مرز سرگرم کردن رو هم به جای اینکه ببریم جلوتر که بیشتر سرگرمش کنیم، بکشیمش عقب‌تر، کمتر سرگرمش کنیم. سرگرمی تا کی؟ تا کجا؟ بعد در کنار سرگرمی میخوای چی کار کنی؟ الان من چیزی که دارم میبینم پدیده‌ایه که تو کل دنیا هم هستا، یعنی فقط مربوط به فضای مثلا شبکه‌های اجتماعی ایران و استفاده اینترنت ایران نیستا. تو امریکا یارو از صبح تا شب میشینه پای تلویزیون، روزش تموم میشه، میگذره میره و نمیدونه چطوری داره سپری میشه. چون رسانه کارش اینه که تو رو قلاب کنه، وقت ازت بگیره، تبدیل کنه به یه رفتار اعتیادآور. این دنبال کردنه رو، این سریال دیدنه رو، این فیلم دیدنه رو، این از این کانال به اون کانال کردنه، اسکرول اسکرول اسکرول. اصلا یه چیز جالب بهت بگم، الان ما این اسکرول کردنه الان اسکرول بی انتهاست دیگه. اولی مدلی نبود که تموم میشد، ولی الان الگوریتمو جوری کار کردن
خود معماری طراحی اپا رو کاری کردن هیچ وقت تموم نشه. بعد نمیدونم اون کانتنت معروفه رو دیدی یا نه، میانگین کیلومتری که در سال داری اسکرول میکنی اینه که مثلا تو تا ماه بری برگردی. میانگین هر فردا داره در سال اسکرول میکنه. خیلی پیش میاد. به خودت میبینی 2 ساعت مثلا تو اینستاگرام. همون سرگرم کردن است دیگه. حالا در کنار سرگرم کردن من چه چیزی رو میتونم اضافه کنم، چه چیزی رو میتونم ارائه بدم. خیلی‌ها به این فکر نمی‌کنن. خیلی واسهشون مهم نیست. مخاطب که اصلا براش مهم نی. من چون خوشبختانه زیتاکا رو بچهای تولید کننده محتوا هم دارم میبینم، دوست دارم در مورد این چیزا هم توش گفتگو کنی، چون یه مدل دیگه ای میشه قدم برداشت. 100% که میشه قدم برداشت. برای میگم انتخاب خود تولید کننده محتوا اولین رأس هرمش اینه که آقا من چیزی که دارم ارائه میدم فقط برام مهم باشه که بازدیدش بیشتر باشه، بیشتر دیده بشه، در نهایت پول بیشتری بره تو جیبم یا هر چیزی، یا اینکه در کنارش یک ارزشی هم بدم به این قضیه. و خیلی‌ها به این فکر نمی‌کنن. یه روز او ارزش چیه؟ داداش کی چیه؟ مخاطب چیکار داره؟ میگم میسازم ویو بخوره دیگه. حواسش نیست دیگه. الان من یه نکته حواسشون نیست که نمیخواد حواسش باشه، اصلا مهم نیست. نه ببین تجربه زیسته کمه. الان عموم کسایی که توی فضای محتوا دارن فعالیت جدی میکنن، سرگرمی ساز جدی و بزرگ هستن، آدمایی هن که کم سن و سالن، جوونن، عموما زیر 30 سالن، زیر 25-6 سالن. آره همه همین خب نکسن. اومده داره میبینه مقبولیت، تعداد مخاطب هر جا داره میره تشویق میشه به واسطه اینکه چهره رسانه‌ای، شخصیت اینترنتی دیده شده، فن بیس داره، آدما میان باهاش عکس میگیرن، آدما میان خوشو میکنن، دمت گرم میگن. هی میخواد اینو حادتر کنه. یه عددی هم که رد میشه، برندا میان به عنوان یه صاحب رسانه شروع میکنن پول میریزن به پاش. حواسش به این نیست که بازی تولید محتوا، بازی حضور همیشگی داشتن، باید بهش بلند مدت فکر کنی. تو ممکنه بیای توی 1 سال 2 سال میلیون ها مخاطب برای خودت داشته باشی، ولی اگر تو حواست به جنس محتوایی که داری تولید میکنی، به اون خلق ارزشی که بهش اشاره داشتی نباشه، توی ترندا تموم میشی میری. دیگه پول نمیریزن به پات، دیگه باهات تبلیغ انجام نمیدن، مخاطب دیگه براش تکراری دنبالت نمیکنه. من یه مثالی دارم میگم. ببین ما این همه سوپر استار داشتیم، بازیگرای عجیب غریب داشتیم، ولی چند تا از این سوپر استارا، کارگردانا، بازیگرا رو میشناسی که 40 سال هنوز بالا موندن، کمتر از 4-5 نفرن. چه ویژگی هایی رو داشتن که دهه 70 تو اوج بوده، دهه 80 تو اوج بوده، دهه 90 تو اوج بوده، امروز هم تو اوجه. باید این مدلی بهش نگاه کنیم. یه بازی بلند مدت ببینیم، به جای اینکه تمرکزمون رو بذاریم بیایم یهویی مخاطب زیاد، سرگرمی زیاد، بازدید زیاد، درآمد زیاد داشته باشیم، چطوری یه مسیری رو پی بگیرم، یه زیرساختی آماده کنم که 10 سال بعدم همین کار رو بتونم ادامه بدم. چیزی که وجود داره اینه که سن بچه‌هایی که به این درجه میرسن کمه و فرصت اینقدر چیزهای مختلف به سمتت میاد، فرصت این که به چنین چیزی فکر کنی نداری. ما قبلا با هم دیگه صحبت کردیم، گفتم که این شکلی بوده قدیم، زمانی که من، اشکان شادکامی، حسن امیری و کسای دیگه شروع کردن، پلتفرم این اجازه رو بهت نمیداد که تو یک شبه ظرف 1 ماه 1 میلیون مخاطب بگیری. اصلا امکان پذیر نبود. الگوریتم یه چیز دیگه بود، نحوه روند یه چیز دیگه بود. تو امکان نداشت یه پیج 2000 تایی داشته باشی، یه دونه پست بذاری، یهو مثلا یه شبه 100,000 تا ویو بخوره. اما الان تو میبینی که طرف خلاقیت داره، جالبه، یه چیز جدید ارائه میده، کمتر از 1 ماه 1 میلیون مخاطب میگیره. من و اشکان شادکامی پدرمون در اومد مثلا 1 میلیون شدیم، مثلا اجازه نمیداد به ما که این اتفاق بیفته. توی 1 ماه به این درجات بالا میرسی، 1 میلیون آدم دنبالت میکنه، اینقدر حجم و چیز ذهنی میاد سمتت. من مثلا اون موقع که 2000 نفر فالوم کرده بودن، 2 شب خوابم نگرفت، دیوونه شده بودم. 2000 نفر آدم. تو فکر کن دیگه اون آدمی که 1 میلیون 19 سالشه 20 سالشه 1 میلیون نفر دنبالش میکنن،
یکو درآمدش از 10 میلیون تومان میشه 100 میلیون تومان ظرف کمتر از یک ماه، اون دیگه چقدر روش فشار و چیزهای مختلف و فکرای عجیب و غریب میفته که اصلا فکر نمیکنه به این چیز بلند مدتی که من دارم تأثیر میذارم رو مخاطب. من این بچه 12 ساله داره منو میبینه، من 5 سال دیگه کجام و قراره چی کار بکنم، من چجوری روی برندسازیم کار بکنم. نه، ما این اتفاقی که واسه ما افتاد خوبی که داشت این بود که تو رو پله پله نشون میده و پله پله ما یاد گرفتیم. تو وقتی 100,000 تا میشی پله پله یاد میگیری. اول میری تو خیابون 2 نفر سر کوچه‌تون میشناسن، بعد میری تو شهر 4 نفر باهات عکس میگیرن. یکو همه اینها رو به ما نداد، ما آروم آروم یاد گرفتیم. آروم آروم تو خیابون من یکی رو ببینم یاد گرفتم. آروم آروم 2 تا برند باهم صحبت کردن یاد گرفتم که برند بزرگ چجوری صحبت کنم. آروم آروم یاد گرفتم که آقا من یه بچه مثلا 11 ساله میاد با من عکس میگیره، من یهو موقع عکس گرفتن یهو کلاپس میکردم. خب 11 سالشه، خاک تو سرت حساب میذاره، چرا تو اون ویدیو اینو گفتی؟ تو ویدیو بعدی اصلاحش میکنم. ولی وقتی این اتفاقا میفته دیگه فکر نمیکنی به اینا. ظرف یک ماه چقدر مگه آموزش دیدیم؟ مگه اصلا جایی وجود داره که تو بیای؟ اصلا کسی نبوده که قبل از ما بیاد تعریف کنه. ما اولین همش اینقدر جدیده. مگه به من یاد دادن که آقا تو مثلا در چنین شرایطی قرار گرفتی چطور باید رفتار کنی که برندینگ خودتو بسازی. و تو کل دنیا همین اتفاق هستا. یعنی دارم تاکید میکنم مخاطب فکر نکنه داریم میگیم که تو ایران نوعه، نه، تو کل دنیا نوعه. شغل جدیدیه دیگه. همه اینها باعث میشه که آقا من تولید کننده محتوا دیرتر به فکر این قضیه بیفتم. بچه‌هایی که الان هستن به جز تعداد کمتر از انگشتای یه دستشون بقیه زیر 1 ساله که به این درجه از محبوبیت و معروفیت رسیدن و سخته تا یاد گرفتنش سخته. بعد چالش دیگه ای که تو ایران وجود داره اینه که خیلی ها به این شغل به عنوان یک کار زودگذر نگاه میکنن. ما آقا 1 سال بیایم پولمون رو در بیاریم بریم، کی زنده است کی مرده بعد 1 سال اینترنت رو قطع میکنن، جنگ میشه، فلان میشه، اصلا اعتبار من فردا صبح بلند شم ببینم یکی یه جا رو فیلتر کرده یه جا رو از فیلتر در آورده بدبخت میشم. همه این فشارها و استرس‌ها اجازه اینو به تو که آقا بخوای بلند مدت به این شغل نگاه کنی نمیده. واسه همین من میگم که آقا ولش کن، اینو بساز، این ویو میخوره، ویون بالاتر بشه، فلان بشه، آره تموم شدم برم تموم جمع کنیم، اینو بیاریم تو ویدیو، اون کارو کنیم تو ویدیو، این حرکت رو بزنیم، این ویو بخوره تمام بشه بره. اعداد دیوونه میکنه آدم. یعنی تو این شغل واقعا خیلی رو دیدم به جنون میرسن. قشنگ طرف حال خوبش حال بعدش وابسته به ویو پست آخریشه که میذاره. پستش ویو کم میخوره دیوونه میشه. تو وقتی یکو به این قله بالا میرسی، این فید شدن رو تجربه کنی، کم کم بیای پایین، خل میشی، روانی میشی، میخوای بمیری. وای دیوونه شو، وای پستم کم ویو خورد، دیگه مردم دوستم ندارن، دیگه نمیتونم پول در بیارم، دیگه نمیتونم این کارو بکنم. کاری که میشه کرد همینه که تو بدونی برای کی داری محتوا میسازی و اینو بپذیری که چقدر تاثیرگذاری. واقعا وقتی یه بچه کوچیک میاد با من عکس میگیره به این قضیه فکر میکنم که چقدر من میتونم تاثیر بذارم روی این آدم. یه حرفی که توی ویدیو میزنم، یه کاری که دارم توی ویدیو انجام میدم، رفتارم با همسرم توی ویدیو چقدر میتونه تاثیر بذاره تو ذهن اون آدم، رفتارم با رفیقم توی اون ویدیو. رقص سهیل سلبا وایرال میشه، تیکه کلام بچه‌ها تو مدرسه ها پخش میشه. سهیل یه چیزی میگه، بله نه برندش بله. آره. تو مدرسه ها میگن. آره. مثلا تیکه آقا فیلم های مهران مدیری میمونه 10 سال پیش دیگه. دقیقاً. عدو برره رو ما تو مدرسه در می آوردیم، پول برره تو مدرسه وایرال میشد. الان همینه، بچه‌ها حرفی که میزنن، کاری که میکنن، همه اینا تو ذهن یه بچه 11-12 ساله میمونه. و زشته که یارو میاد ماما عکس بگیره، مثلا باباش اونجا وایساده، بابا اینجوری، این کیه، این چیکار داری میکنی، اینو میبینی پیش خودت رو سفیدی دیگه، میدونی من دارم چیزی ارائه میدم که آقا یه چیزم به بچه یاد میده. تو الان 4 سال این سبکی که امروز هم بیشتر آدما روی اون میشناسن رو داری انجام میدی، چجوری این سبک رو میتونی به بلوغ بیشتری برسونی؟ یعنی تفاوت ایجاد کنی؟ حالا دغدغت بوده؟ من این کارو تو یوتیوب هم کردم. ما یک سری لاین هایی داریم که من مطمئنم این ویو نمیخوره به نسبت اون کاری زحمتی که داره، به نسبت اون کاری که دارم انجام میدم، به نسبت اون ارزش محتوایی که دارم، میدونم ویو نمیخوره. ولی 3-4 تا پلیلیست دارم
که عاشقانه ساختمشون و میدونم این یک چیزی داره ارائه میده که یه تأثیری میذاره. ما یه چیز عجیب غریب داریم به اسم اختراعات سگی. چیکار میکنه مخاطب؟ یه بچه مثلا 8 ساله 10 ساله از اون سمت ایران یه چیز عجیب و غریبی میسازه با دست، میفرسته واسه من ویدیوشو، من میبینم کیف میکنم و این چقدر انرژی میده به خود اون شخص و بقیه بچه‌ای که میبینن. خیلی محبوبه ولی خیلی بازدیدش کمه. چرا؟ چون کار عجیب و غریبی به اون صورت که بخواد چالشی باشه توش انجام نمیشه. ولی همیشه توی ویدیوام میگم آقا این ویدیو رو من احسان میرزا نبینم، اونی که باید ببینه میبینه. چه استعدادایی داریم ما تو کشورمون، ببین خیلی عجیب غریب میسازن و واقعا عجیب غریب. بچه 15 ساله، بچه 14 ساله میاد مثلا دوچرخه‌شو تبدیل به موتور میکنه. چه باحال. یه کارهای عجیب و غریبی میکنن، آدم واقعا میمونه. اومده بود مثلا خونه‌شو هوشمند کرده بود، اومده بود مثلا وسایل عجیب غریب میسازن. ما این ژانرشو با یه لپتاپ عمو فردوس این قدیمی‌ها بودن، اشتباه کردی عزیزم، اینا بودن آموزش زبان میدادن. ما با اون شروع کردیم، روش اسپیکر بلوتوثی وصل کردیم، وایرلس شارژرش کردیم، در نهایت هم ویندوز روش نصب کردیم، یعنی مانیتور بهش وصل کردیم، سیستم عامل بهش خوردیم. ما با این شروع کردیم، این ترغیب کرد مخاطبو به ساختن، به خلاقیتش ارائه دادن. میدونست اگر یه چیز جالبی بسازه احسان میرزا هست که به این ریاکشن بره و ببینتش. و خیلی هم جواب گرفتیم. خیلی پروداکشن بزرگتری می‌خواستم انجام بدم که یک چیزی چرا باشه. همینو توی اینستاگرام که تو رو با اون محتوا میشناختن، این اینستاگرام سبک چیزی که تو رو بپذیرن تغییرش خیلی سخته واسه این مخاطب. همینو میخوام ببینم. یعنی من تا حالا ندیدم توی بچه‌ها که روی اینستاگرام با یه مدل محتوا شناخته شدن بیان محتوا رو 4 پله به روز کنن، بیان خیلی نرم عوضش کنن. بذار یه کیسی رو برای تعریف کنم، شاید برای جالب باشه. دارم این کارو میکنم. هومن تیوی رو میشناسی؟ خیلی اسمش آشناست. گلد دیگر و شامپو پرنک و این داستانا. یه یوتیوبر ایرانی تو امریکاه. پس نمیشناسم. آره، که این اومد برای زمان خودش مثلا 12-13 سال پیش موج عجیب غریبه به جهانی راه انداخت. مثلا شامپو پرنک میرفتش توی کالیفرنیا لب ساحل عمومیا که دوش داشت قایم میشد شامپو میریخت. یا یه مدلی داشتش گلد دیگر که تو مثلا یه ماشین خیلی عجیب غریبه گرون داشتی با لباس و سروز بعد و میومدی با آدم شروع کردی وارد دیالوگ شدن، اول پست میزدن ردت میکردن، بعد که میدیدن مثلا ماشین فلان داری و میومدن تحویلت میگرفتن و دوست داشتن مثلا شماره بهت بدن و دوست داشتن باهات برن بیرون و از این داستانا. هزاران کانتنت کریئتور که این سبکو ادامه دادن وجود داره، ولی خود هومن به خاطر اینکه نمیتونست محتواش رو عوض کنه یوتیوب الان فکر کنم 4-5 سال بوسیده گذاشته کنار، با اینکه نمیدونم فکر کنم 10-12 میلیون مخاطب داره، کانال یوتیوبش میلیاردها بار پلی داشته، ویو داشته. این همون چیز خطرناکیه که حواس آدم‌ها، حواس تولید کننده محتوا باید بهش باشه. چطوری آهسته آهسته سبک خودت رو عوض کنی، کانتنت خودت رو عوض کنی، محتوای خودت رو تغییر بدی. تو یوتیوب من تقریبا 4 بار این کار انجام دادم. تو یوتیوب میتونی. چرا میتونی؟ چون توی یوتیوب تو رو اونطوری نشناختن، روی اینستاگرام اونطوری تو رو شناختن، اون محتوا رو ازت میخوان. تو اینستاگرام الان وارد چالشش هستم که دارم عوضش میکنم. سبک محتوای جدید دارم ارائه میدم، کاراکتر همونه ولی این شکلیه که نوع محتوا کاملا فرق میکنه. تازه 3 تا پست ازش منتشر شده. چیکارش داری میکنی؟ این شکلیه که احسان میرزا دیگه تو قالب این که زیر تصویر باشه ریاکشن بده این وجود نره. احسان میرزا یه مونولوگ طولانی راجع به هر چیز میاد ارائه میده، حالا با بار طنز و نوع دیالوگ خاصش. من یه چیز جالبی رو بهت بگم، شاید مثلا این ایده بده بادم. توی یکی از گفتگوهامون با یکی از مهمونا، اگه اشتباه نکنم امیر پارسا نشاد بود، گفت یهویی من دیدم سرعت رشد اکانتم از سرعت رشد خودم پیشی گرفت و خودم شخصیتم دانشم از پیجم عقب افتادم. الان خیلی این پیش میاد. خیلی تجربه عجیب غریبیه. همون چیزی که گفتم دیگه، تو شاید آماده نباشی برای اینکه بخوای به 1 میلیون نفر آدم 2 میلیون نفر آدم محتوا ارائه بدی. یه چیزی که هستش توی این شغل که شغل جدیدیه، تو فقط تو این کاره که چون که پلتفرم یک اعتبار زیادی داره،
هر کسی که واردش میشه بهش توهم من یک تولید کننده محتوا هستم رو میده. چطوری؟ کافیه برای این که تبدیل بشی به یه بلاگر، به یه واینر، یه پیج بزنی و 5 تا ویدیو توش بذاری، الان دیگه 10 تا ویدیو توش بذاری. یه جایی بری بیکار باشی بگن چیکاره؟ میگه آقا من پیج دارم، بلاگرم. تو هیچ شغلی شما نمیتونی این کارو بکنی. شما اگر این مدلی بهش فکر نکرده بودم. دقیقاً همینه. یعنی یه عنوان شغلیه، نه مهارت خاصی باید بابتش داشته باشی، کسی هم نه نیست قضاوت تجربه کنه. خاصی باید داشته باشی، دقیقاً همینه. نه مدرک و تخصص خاصی باید داشته باشی. و این تا حدودی میتونه بد باشه. چرا؟ شما اگر بخوای تخصصی وارد یه شغلی بشی، نونوایی، بنایی، باید بری نجاری، تنور وایسی تا 3 سال تو نری مثلا دیوارو نتونی بچینی، مگه روت میشه بری جایی بگی آقا من بنام؟ ولی یه پیج بزن توش 10 تا ویدیو بذار، یکیش بر حسب اتفاق 100 کی ویو میخوره، 50 کی ویو میخوره، 1000 نفرم مثلا فالوور داری، نه ادیت بلدی، نه اصلا خوندی راجع به این کار، نه تجربه داری. دیدی آقا مثلا همه پیج دارن، میگه آقا ما میزنیم دیگه، میزنی، یکی ازت میپرسه آقا چیکاری؟ میگه من بلاگرم. حالا اصلا کاری نداره چیکار داری میکنی چیه، میگه من بلاگرم. راحت میتونی عنوان شغلی رو به دست بیاری. اینجا مسئله‌ای که مطرح میشه اون برندسازی است. وقتی این شکلیه برندسازی مهم میشه که تو چقدر میتونی برند خودت رو متمایز کنی با بقیه افرادی که بسیار راحت میتونن این عنوان شغلی رو به دست بیارن. الان تو کاری که داری انجام میدی، تو این ژانری که هستی، رقبات کیه؟ رقبایی که جنس محتوای خودتن، ژانر. آره، ژانری که من خلق کردم رو همینو دارن ارائه میدن تقریبا مخاطب دیگه. خیلی ها هستن، خیلی ها الان این کارو میکنن. مثلا مصطفی قنبری داره این کارو میکنه تو استوریاش، پدرام کاظمی داره این کارو میکنه تو کل پست‌ها و استوریاش. دیگه کسایی که تو ذهنم باشن و معروف باشن نمیدونم. اینا کسایی هستن که هم مخاطبینشون بالاتر از منه، با اینکه دیرتر از من شروع کردن، ولی خب محتوایی که تقریبا مشابه منه رو ارائه میدن. خودت رو چجوری از اونها متمایز میکنی؟ اصلا دغدغه شده؟ الان که سبکمو دارم عوض میکنم، بله. تو همون سبکی که مشابه هستن چی؟ وقتی اونا رو دیدی که اومدن بعد از تو با همون جنس محتوا مخاطب بیشتر، من میتونم که همین کارو بکنم، یعنی همین قضیه رو ادامه بدم. حرفی که مثلا رضا آینه فکر کنم زدش تو برنامه‌تون، گفتش که آقا نوع این الگوریتم اینه که تو یه کاری که اگر گندشو در بیاری تکرار کنی، به قول خودمونی بدوشی اونو. آره، اینقدر این کار انجام بدی و مخاطبم بهت خورده نمیگیره. چرا؟ چون هی مخاطب جدید وارد میشه و مخاطب قدیمی جایگزین میشه. اینی که تو رو 1 سال دیده خسته شده، حالا دیگه مثلا اون فعالیت اولشو نمیکنه، لایک نمیکنه، کامنت نمیذاره، این میره که یه گوشه آقا احسان میرزاد اگر اومد ببینه رد کنه، مخاطب جدیدی که الان واسش احسان میرزاد تازگی داره جای این رو میگیره و جوابم میگیری. من دیگه یعنی به خودم اومدم نشستم صحبت کردم با رفیقم، گفتم خب ما چه فرقی میکنیم الان؟ بعضا پیش میاد که سوژه هایی که من جدا کردم مثلا امشب استوری کنم و یهو باز میکنم میبینم فلانی همین سوژه رو گذاشته. میگم خب فرق احسان میرزاد چیه؟ اینکه اولین باشی دلیل نمیشه مخاطب اهمیت نمیده. احسان میرزاد اولین نفر بود، این کارو کرد، این کارو شروع کرد، باشه دمش گرم. الان 20 نفر هستن دارن این کارو میکنن، شاید هم بهتر، کاراکتر اونو من الان میپسندم. اون اینو استوری میکنه، این سوژه رو، احسان میرزاد هم همینو استوری میکنه. من چی دارم میدم به مخاطب که بگه نه من احسان میرزاد رو میبینم؟ دیدم که تو این سبک کاری که بخوای ریاکشن نشون بدی، این ظرفیتش همینه. کار خاصی من نمیتونم بکنم. من ویدیوام با کیفیت تره، ادیتش قشنگتره، ویدیو من ادیت داره، اونا ندارن. عموما کسایی که این سبک رو انجام میدن این شکلیه که سوژه رو کامل نشون میدن، بعد حالا تصویر خودش میاد. من اصلا این کار ریاکشن نمیدونم، به نظر من این کار دزدی محتواه. چون محتوای یارو رو داری کامل نشون میدی، بعد محتوا خودت میچسبونی بهش. ما این کارو نمیکنیم. من میام کامل تصویرم هستش، نقطه نقطه استاپ میخوره، میام میدم. یا تو یوتیوب هم این کارو بکنی، شما اول محتوای یارو بذاری بعد خودت کپی رایت میخوری. از این نظر فرق میکنن کاملا. البته اگر کریتیو کامنز نباشه دیگه، یعنی اگر مثلا لحاظ کپی رایتی آره. سی نباشه این اتفاق میفته. وگرنه همونا رو اتفاقا یه ژانر جدیدی الان راه افتاده تو، هنوز باید یوتیوب فارسی نشده، میرن تو یوتیوب فیلتر سی رو روشن میکنن. سی یعنی اینکه کریتیو کامنتسه؟ آره، یعنی آزاده، میتونی از اون محتوا فیر یوزه. آفرین همه جوره استفاده کنی.
شروع میکنن ویدیوهای پربازدید و مدلی و دانلود کردن و به هم چسبوندن. به هم چسبوندن توی کانال جدید منتشر من یکی کردن. دیدم تو اینستاگرام داشت همچین چیزی آموزش این الان ترند اونوره. یک سال خورده‌ای توی یوتیوب انگلیسی، کلا یوتیوب جهانی ترند. فیسلس هم هستش، بدون چهره است. بدون چهره است. میدونی چی میگم دیگه؟ یه جوری نیست. یه جوری هست. ولی میگم انتخاب خود آدم دیگه. اگر داری حتی کار تولید محتوا میکنی، چه محتوایی تولید کنی؟ ما دیدیم که ظرفیت این نوع ریاکشن تهش همینه. فرقم با اینا اینه که آقا من ویدیو رو نمیذارم این کارو میکنم. الان انتخابت این شده به عنوان تولید کننده محتوا ادامه بدی. این مدلی نباشه که 4 سال 5 سال اومدی درآمد داشتی شناخته شدی بعد بری سمت اینکه یک کسب و کار سنتی را بندازی. نه، پولش برام مهم نیست. خیلی آدم عجیبه، من اصلا پول واسم مهم نیست. رفیقم مصطفی، اون خیلی اسمش اینجا آورده میشه، صمیمی‌ترین رفیق زندگیمه. 2 تا آدم تو زندگی واسم ارزشمندن، مصطفی و خانومم. بعدش میره سراغ خانواده. اون دقیقاً برعکس منه. اون خیلی پول پرسته، عاشق پوله و همه قدمایی که برمی‌داره بابت اینی که در نهایت پول بیشتری بخوایم به دست بیاریم. من احسان میرزادو نه، من اومدم حالم خوب باشه. اومدم بخندم، حال کنم، خوشحال باشم. 2 تا چیز منو از نظر روحی ارضا میکنه، دیدن و معاشرت. اومدم ببینم و معاشرت کنم. نیومدم که بخوام بگم آقا 1 سال پول رو جمع کنیم، ماشین بخریم، خونه بخریم، این بخریم. نه، من خیلی وقت به آرزوهام رسیدم. مثلا آرزوی خاصی که بگم من پول جمع کنم، این ماشین سوار کنم، فلان جا خونه بخرم، این کارو بکنم، اینقدر معروف شم، اینقدر فالوور داشته باشم، نه. آرزو من تو زندگیم اینه که آرزوی همسرم و مصطفی برآورده شه. آرزوی من خیلی وقت تموم شده. خیلی وقت تموم شده. چه چیزی به دست آوردی توی این مسیر؟ اعتبار. چه چیزی جذاب تر از این میتونه باشه که مردم بهت بخندن؟ من ناراحت ترین چیز زندگیم اینه که یه روز بلند شم و کسی بهم نخنده. اگه بهت نخندن چی کار میکنی؟ نمیدونم. حاضری بری لخشی بالا استیج که بخندن؟ نه، اون خنده نیست که. اون واکنش ناخودآگاه انسان در مقابل یه چیز مضحکه. لبخنده نیست، خندوندن کمدی نیست. اگه یه روز بهم نخندن نمیدونم، بهش فکر نمی‌کنم. وقتی دارم بهت میخندن چه چیزی رو داری تجربه میکنی؟ اولین بار که اجرای تئاتر داشتم، تا یه تئاتر کمدی هم بود، نگهبان یه سگ بودم. سگم بازیگر بود. آره، یه نمایشنامه آنتوان چخوفه و خیلی هم معروفه، خیلی هم جالب بود. یه نمایشنامه‌اش که بخش پاسکاشو بازی می‌کردیم، من نگهبان بودم. بعد از اینکه اجرا تموم شد و مردم ایستادن و دست زدن برام و خم شدن به نشانه احترام به مردم، دقیقاً هر بار که یه ویدیو بازدید خوبی میگیره، مورد قبول قرار میگیره، کامنت مثبت بابتش میاد، دقیقاً همون حس رو تجربه میکنم. دقیقاً همونه. جلوی یه تئاتری هم که مردم برام دارن دست میزنن و فوق‌العاده چیز عجیب غریب و غیر قابل وصفیه. چی داره براتون لحظه؟ چه احساسی رو داری تجربه میکنی؟ وقتی سالن 1000 نفر باشدن دارن برات کف میزنن. دونه دونه وقتی دلا رو شاد میکنی، دونه دونه تو قلبشونی و خالصانه طرف این شکلیه که حال کرده دیگه، اومده وقتش رو بهت داده و در ازای وقت که گرونترین چیز و ارزشمندترین چیزه، اونقدر چیز خوبی دریافت کرده که بلند شده واسه دست زده. حس خوبی، حس موفقیت میده به آدم دیگه، حس شیرین میده، حسی که کارتو تو درست انجام دادی، رسالت تموم شده. این احساس معنا بهت میده؟ معنای زندگیت اینه که اونا رو خوشحال کنی، راضی کنی. الان کار رو انجام دادم. آره. چون داری میگی رسالت هم انجام دادم. آره. احساس با ارزش بودن بهت میده؟ 100%. البته من همیشه میگم هر چی وقتی به دست آوردم، من اگر که موقعیت به دست آوردم، پول به دست آوردم، زندگی خوبی اگر الان دارم، به واسطه لبخند روی لب مردمی که واقعا برکت داره. یعنی برکتی که لبخند مردم میاد تو زندگیت وارد میکنه چیز عجیب و غریبیه. من با خندوندن مردم ازدواج کردم، با خندوندن مردم ماشین خریدم، با خندوندن مردم عروسی گرفتم واسه خودم، خرج عمل کمر بابامو درآوردم و خیلی کارهای دیگه و همش از بابت برکت لبخندشونه دیگه. چه چیزی قشنگ‌تر از این که تو بخندونی و در ازاش بتونی اعتبار به دست بیاری، بتونی تو دلها جا بشی. همینه. یه روزی اگر این خنده نباشه خیلی ترسناکه دیگه. چه چیزایی از دست دادی؟ چیزی از دست ندادم. چیز خاصی رو از دست ندادم به واسطه این قضیه. بابتش خیلی تلاش کردم. اون اوایل کارمون خیلی سخت بود بابت اینکه از نظر خانواده، منم خانوادم
سفت و سختگیر این شکلی که باید درس بخونی به جایی برسی و اصلا مورد قبول نبود. پدرم معلم بود، معلم فرهنگی، دوست داره بچهش به درس بخونه، لیسانس بگیره، فوق لیسانس بگیره، از اون چیز کنه. فضای خانوادگی که با رتبه کنکور هم دیگه پوز میدن. من درس خون بودم، دانشگاه دولتی خوندم، ولی تا اینقدر مورد توجه زیاد قرار نگرفتم بچه‌ها تو مدرسه از بابام شاگرداش نمیپرسیدن آقا نسبتت با احسان میرزا چیه، فامیلیاتون یکیه، تا به این درجه بالای نرسیده بودم. من بابام اول مثلا این شکلی بود که من واسه مامانم توضیح میدادم آره مثلا من پیجم اینقدر شده، الان مثلا 4 تا برند اومدن تبلیغ گرفتم اینقدر پول در میارم. بابام باورش نمیشد، اصلا نمیتونست بپذیره که از این راه میشه پول در آورد. چون این شکلیه که آقا پول در آوردن باید خانواده آبا اجدادی کشاورزن و بیل بزنی پول در بیاری، کار عرق باید کنی، سخته، اصلا اینا مسخره بازی این شکلی بود. فضای خانواده عادی سنتی ایرانی دیگه. و سختی این شکلی بود که من دور شدم از خانواده بابت مثلا طرد شدی یا دور شدی؟ نمیدونم اسمشو چی میشه گذاشت، طرد نشدم نه، ولی خب استانداردهایی که مد نظرش بود رو اصلا نمیتونستی نداشتم پاس کنی آره. دیگه. کم فاصله کم گرفتی. مورد قبول قرار گرفتم، ولی خب فاصله گرفتم. من زندگی شهرم عوض کردی دیگه. آره. گرگان انتخاب کردیم واسه زندگی. خانواده عاملاً دورترن، خانواده خانومم هم دورن. سبک زندگی تو طوری میکنه که مجبوری فاصله بگیری با افرادی که نمیتونن این کار رو بپذیرن و واسه شون به عنوان یک شغل هنوز جا نیفتاده. تازه داری در مورد خانواده اصلی تو، آره. این پدر و مادر، نمیدونم حالا چند تا بچه چجوریه. من یه خواهر دارم، یه داداش کوچیک دارم. خب اونا هم بالاخره فاصله گرفتی از اونها هم دیگه. 100 البته. من خانوادم خونم نمیتونستم بیان، خیلی دور شدیم. بعد ازشون خواهش می‌کردم که آقا چون دور بودیم این شکلی که خب می اومدن 2-3 روز میموندن، دوبار اومدن زندگیاشون رو نمیتونستن رها کنن. آره اذیت شدن. من این شکلی بودم که وسط خونه، خب استودیوی جداگونه نداشتم اون موقع، وسط خونه دوربین میکارم، اینجا ضبط میکنم اونجا ضبط میکنم، اینا خانواده‌ام دارم میام 3 روز از کارم عقب میافتم. 3 روز عقب افتادم مثلا توی یوتیوب از الگوریتم خارجی، میدونید دیگه چه بلایی سره. بعد این شکلی بود که خب اوایل روت نمیشه بابات بگی نه یا خونم داره میاد یه شهر دیگه بچه‌شو ببینه و من دارم میگم آقا من نمیتونم الان نیا مثلا هفته دیگه بیا. من مثلا مهمون دارم فلان، مثلا بچه اومده مثلا تو خونم، نمیتونم مثلا پذیرا باشم. از این نظر دورت میکنه. اگر خانواده‌ای داشته باشی مثل من که سختگیر باشن، با فضای شغلی نتونن کنار بیان، بعد مثلا با میگی یعنی چی ویدیو موقعی ضبط کنید دیگه، من اومدم مثلا عروسمو ببینم، اومدم پسرمو ببینم. باعث شده اطرافیانت قدیمی‌ها کمتر جدیت بگیرن؟ شخصیتی که دارن میبینن اون شخصیت طراحی شده طناز جلوی دوربینه دیگه، شخصیت واقعی تو که نی. خیلی این پیش میاد. اصلا تو کل مخاطب ایرانی این شکلیه، یعنی اکثر مردم که تو میبینن مثلا این شکلیه یه فشار بخور، یه داد بزن، این شکلیه. اصلا نمیتونن. از قدیم هم این شکلی بوده، یعنی مثلا بازیگرا رو میبینن که بازیگر طنزه، این مثلا این کارو میکنه، یه نه اینو بگو یه ادمونو در بیار. این خب سخته جا انداختن این که تو کاراکتری که داری ارائه میدی با شخصیت خودت فرق میکنه. آزاردهنده نی؟ باید باش کنار بیای. تو 18 سالگی این برات جذاب بوده، الان با عنوان یه آدمی که 25-6 سالت شده دیگه ممکنه اون جذابیت 7-8 سال پیش رو نداشته باشه. ببین یه سری چیزایی که ماهیت این شغله و تو باید بپذیری. تو نمیتونی روز اولی که پاشی بیای مثلا نجاری یاد بگیری بگی که مثلا انگشتم ممکنه قطع شه یا خون بیاد، بعد 4 سال بگی من این اتفاق افتاده پس اصلا دیگه نمیتونم بپذیرم، ناراحت چی بشینی یه گوشه خونه بگی من دیگه اول که نمیدونستی ممکن همچین چیزی پیش بیاد. چرا؟ یه روز اول میدونستی اگه الان بیای به عنوان یک شخصیت کمیک خودت رو معرفی کنی آدما جدی نگیرن؟ اولین روزی که این کارو شروع کردم که اصلا فکرشو نمی‌کنی اینقدر دیده بشی، ولی رفته رفته وقتی وارد این شغل میشی، وقتی دیدم آدم‌ها دارن میان، اما مگه میشه تو اولین پستی که میذاری 100K ویو بخوره 10 تا کامنت هیت نگیری؟ از بین 90,000 نفر 100,000 نفری که دارن تشویقت میکنن مگه میشه 10 نفر نیان فوش ندن؟ همون اول حساب کار دستت میاد که آقا من این شغل چیزی که من دارم خودمو نمایش در مقابل نظرات میذارم دیگه، دارم کامل خودم من واژه‌ای که میکنم. میذارم میگم که آقا در دیدرس گذاشتن، در تیررس گذاشتن. دقیقاً یه جا وای میسی تیرت میتونم همینه بزنم. همین که آقا یه پست ویو میخوره 1 میلیون خوشحال میشی، از اون 1 میلیون مگه میشه یکی حال نکنه باهات؟ 100%. ماهیت این شغل اینه. کسی که میاد الان مثلا بعد 4 سال میگه آقا من فلان کامنت رو دیدم، یا خیلی حجم ها روم زیاده، یا دارم میام بهم فوش میدن، این طرف اومده دایرکت هم اینو گفته،
افسردم یه هفته نمیخوام کار کنم، کلم خرابه، میخوام خودکشی کنم، اینجور کارا رو کنم. مگه نمیدونستی مگه ماهیت این شغل این نیستش؟ سختی کار همینه دیگه. نمیدونسته. برای حکم بازی داشته، تفریح داشته. از یه جایی به بعد جدی شده. چرا پس ادامه دادی؟ محبوبیت، شهرت، دیده شدن، توجه طلبی. خب بهاش همینه دیگه. بهاش این میشه که خانواده پست بزنه، اطرافیان کمتر جدیت بگیره، جامعه یک نگاهی خارج از اون واقعیت داشته باشه رو تو، اضطراب تحمل کنی. بهاش اینه که اعتیاد پیدا کنی به گوشی موبایل. کدوم شغله که توی بازه مثلا 1 سال 2 سال 3 سال میتونه به این همه چیز تو رو برسونه به این اعتبار؟ هیچ شغلی. پس بهاش هم سنگینه دیگه. من اصلا این شکلی هم که من کنار اومدم با این قضیه، با فوش دادن و اینا خیلی زود کنار اومدم. اصلا تو پذیرشت بالا بوده شاید. من اومدم گفتم که آقا طرف کلش خرابه. تو بولی میشدی بچه بودی؟ آره خیلی زیاد. تجربهشو داشتی. منم چون اینو آره. تجربهشو داشتم برام اوکی بود. بچه کوچیکه فامیل بودم، پسرم وضعیتم میگم کارم. ولی خب میگم این ولی الان اون رفتاره رو که میبینی، ولی خود تو بذار جای کسی که توی زندگیش هیچ وقت تجربه اینو نداشته که دستش بندازن، اذیتش کنن، آزار کلامی بهش برسونن. من اینجوریم که نباید وارد این شغل میشه. نمیدونسته دیگه. خب مگه میشه تو ندونی اولین ویدیویی که داری میذاری تو پلتفرمی که میشه کامنت گذاشت ندونی فوش میخوری؟ ببین اولش که تو انقدر خوشحالی بابت دیده شدن و تشویق شدنه که اصلا ندید میگیری. بعد که تشویق عادی میشه یهویی میزنه تو چشم. اومدش مسخرم کرد. یه دونه من مثلا فوشم دایرکت میبینه یارو اومده مثلا گرفته فوش و سر تا بعض حال نمیکنه. آقا مگه میشه یارو با قیافه حسام میرزاد حال نمیکنه؟ شب اومده تو خونه، طرف خسته است، حوصله نداره، سر کار بوده، روز بدیو داشته، تصادف کرده، اینستا رو باز میکنه، من میبینه دارم داد و بیداد میکنم، یه پست گذاشتم اومدم 100,000 نفر دارم میخندونم. واسه این آدم من اون شب خنده‌دار نیستم، خودمو بکشم هم خنده‌دار نیستم. بهترین طنز دنیا رو ارائه بدم، واسه اون آدم خنده‌دار نیستم. به جای اینکه بره با زنش دعوا کنه، به جای اینکه تو خیابون پیاده شه یکی رو کتک بزنه، بیاد زیر پست من فوش بنویسه، آروم میشه. واسه اون آدم من امشب سیبلم که فوش بنویسه. اولین هیتی که گرفتی یادته؟ من یادمه. اولین هیتی که گرفتم چی بوده اگه یادته؟ نه تو رو نه، برای خودم یادمه. من یادم. برای چی باید برای تو یادم باشه؟ آره فکر کنم یادم. یه کیفی تو دیجیکالا بود، کیف دوربین بود، مثلا نوشته بود رو یارو که آقا کیف دوربین فلان. بعد این کامنت گذاشته بود یارو که واسه مثلا خواهرم گرفتم لپتاپ 15 اینچی توش جا نمیشه. بعد من اومدم میگم آخه بابا نوشته دوربین، کوری مگه اونجا نوشته دوربین؟ لپتاپ کیف لپتاپ برو لپتاپ بخر. یه چنین چیزی گفتم. بعد اون موقع خیلی هم ویدیوش وایرال شد. خود اون یارو که کامنت گذاشته بود اومد بهم پیام داد و خوشش اومده بود. اومد گفت داداش خیلی ما خندیدیم، خیلی فلانی، و این کیف واسه خواهرم داشتم می‌خریدم، کامنتی که جدای یک کیف لپتاپ می‌خواستم بذارم و اشتباهی رو این گذاشتم، خیلی با این خندیم، دمت گرم. بعد یکی اومده بود نوشته بود نه تو نمیدونی بی سواد بیشور گاو، این کیفای دوربین یه سریاشون جای لپتاپ میشه. من خود یارو اومده کامنت گذاشته خندیده، تو چی میگی؟ حالا برای من عجیب غریب تر بود سر تیزر کوزی کورنر که پروژه رو لانچ میکردیم، کی به تو گفته بیای در مورد خلاقیت برنامه بسازی؟ فوش داده بود به کی به تو گفته؟ بعد من این که 21 ساله دارم این کار رو انجام میدم، اگه نیام در موردش برنامه بسازم کی باید بره بسازه؟ این کامنتی که نمونه است. تو کی هستی که اصلا نظر میدی؟ مگه تو کی هستی؟ هر چقدر توی این فضا بیشتر بکنی تو چشم مردم، حتی به دروغین، حتی الکی، طرف نه این چیزا بیا اینجا مثلا با این چیزا اصلا لباسه هستن یا افسران خارجی میشن درجه مرجع زیاد، بیا اینجا مثلا انواع اقسام لوهای تحقیر رو بذاری. سلام بچه‌ها من اینم اومدم الان برنامه بسازم، یا این خیلی بارشه. از ما مگه چی میبینن؟ یه قاب طرف داره میبینه فقط توی فضای اینستاگرام، نه بک‌گراندی میبینه، نه شخصیتتون میشناسه، نه 4 کلمه باهات صحبت کرده. عقلشون به چششونه تو چنین مواقعی دیگه اکثرا. جنس مخاطب کیه چیه؟ همه جور. بازه سنیشون بیشتری تو اینستا که همه جور، یعنی از بچه 12 13 ساله 11 ساله حتی کمتر، که امیدوارم کمتر ببینن، ماماناشون گوشی دستشون ندن، نه به خاطر نوع محتوای من، به خاطر خود اینستاگرام.
اصلا باید زیر 13 سال باشه. آره من یه بچه خانواده برای اینکه بچه رو از سر خودشون بازگاه میگیرن، بیا عزیزم برو تو اینستاگرام. واقعا همین، من یه داداش 8 ساله دارم، کوچیک 8 سالشه داداشم، اونو واقعا نمیذارم اینستاگرام بره. یعنی هر موقع میرم خونه شدید با مامان بابام برخورد میکنم، میگم اصلا ویدیوهای منو حق ندارین واسه این بذارین، چه برسه بقیه. تو اینستا که همه جنس هستن، ولی اونایی که یوتیوب ببینن عموما زیر 20 سالن. چون که یه اشاره کردی که 3-4 تا پلیلیست مختلف داری روی یوتیوبت، یکیشو گفتی. ما دو تا چنل پلیلیست چیه سگی گفتی؟ اختراعات سگی. اختراعات سگی یکیشون شد دیگه. اونا جنس سگی محتواه از این اومد که ما شروع کردیم مثلا این کارو این شکلی بود که آقا یه بیس لاکچری داریم، ادایی داریم، یه بیس پولداری بی منطق داریم، یه چیزی که خودمونی ما بهش میگیم سگی. همین سگزنی و فلان و اینا از اون میاد. نه از خوابگاه میاد. خیلی چیزایی که تو 2 سال خوابگاه تجربه کردم اینا رو آوردم وارد طنزم کردم. تو سایت میتونی 2 تا غذا رزرو کنی، غذا دولتی بود مثلا با 1500 تومان که ژتون میگرفتی میرفتی از دانشگاه میگرفتی، غذا سلف. یه دونه غذا خوبه بود مثلا سبزی پلو با ماهی بود، یه دونه غذا سگی بود ما بهش میگیم غذا سگی. مثلا غذا قیمه بود، اون اگر بود 1500 تومان، خوش قیمه مثلا بودش 800 تومان. این شکلی بود. این از اون اومد میگیم اون خوب لاکچری است، این سگی است. ما اختراعات سگی داریم. یه سری یه پلیلیست ولاگ کشاورزی دارم، فقط خودم ساختم، خیلی جالبه. میری سر زمین؟ میرم سر زمین و نشون میدم دقیقاً. یه سری پلیلیست غذای خیابونی داریم که غذای سگی اسمش. یه سری خودمون درست میکنیم یا میریم تو خیابون، توی گرگان یا جای مختلف تهران چند تایی گرفتم که قصد دارم ادامهش بدم، الان کل ایران بریم. روی اینستاگرام ولی هنوز همون واکنش هست. روی اینستاگرام بیسش همون واکنشه، حالا با تماش یه خورده عوض شده، ادیتش سبکش اینا عوض شده، تلفیق شده، مثلا ریاکشن وبسایت عوض کردی، یعنی واکنش به چی نشون دادنه خودش تنوع ژانری محسوب میشه تو اون فعالیتی که تو اینستاگرام میکنه آدم. آره ولی خب الان قصد دارم که کلا سبک ویدیوهای اینستا رو عوض کنم. آمادگیشو در خودت ایجاد کردی؟ بله. ترد شدن، 1 ماه کمتر دیده شدن، آره فوش شنیدن بیشتر، احسان قدیم و ما 2 تاشو منتشر کردم، اصلا بازدید خوبی نگرفته ولی مطمئنم ادامهش بدم محبوب واقع میشه. این خیلی مهمه به نظر من، خیلی مهمه که تو دائم تلاش کنی خودت رو بروز کنی و مهمتر اینه که تلاش کنی که مخاطبت هم رشد بدی. آره. این خیلی به نظرم توی یوتیوب بعد از 5می و توی اینستاگرام بعد از مثلا 15می تو میتونی اینو جا بذاری. یعنی 15می چی؟ 15می ویدیویی که منتشر میکنی توی یوتیوب تجربهشو دارم، توی اینستا دارم کسب میکنم. من کامل تغییر ژانر دادم توی یوتیوب، از ویدیوهای سبکی که ریاکشن تور بود حالا تلفیق ریاکشن استندآپ کمدی بود. من میومدم سوژه رو جمع میکردم، راجبشون یه تنظیمی نوشتم. مخاطبت روی یوتیوب چقدره؟ الان فکر کنم 360,000 تا 70,000 تا. این شکلی بود که این ریاکشنی بود، همین شامل کامنت های دیجیکالا و اینجور چیزها میشد. بعدش اومدم تغییر ایجاد کردم، یه نفر جدید اضافه کردم، سبکشو چالشی و ولاگی و بیرونی کردم. بعد از 4می 5می تازه این گرفت. اگر که میخواین سبک رو عوض کنین، هر تغییری ایجاد بکنی، اصلا روی این فکر نباید بکنی که اولین ویدیویی که من بدم هر چقدر خفن باشه، هر چقدر فرق کنه، هر چقدر پروداکشنش قوی تر از قبلی ها باشه، مورد پسند مخاطب قرار بگیره. مخاطب 1 سال داره از تو یه چیز دیگه میبینه. هر چقدر تو اینو خفن تر و باحال تر و با کیفیت تر بکنی، نوعش چیزیه که واسه مخاطب تو ناآشناه. باید 3 تا 4 تا 5 تا ببینه، اعتماد کنه، بگه آها این احسان میرزاد اینم داره ارائه میده، خیلی خفنه، با اون جدیده اون کنار بیاد. حالا تو تعداد ویدیو داری میگی، من زمان میبینم. چقدر زمان میبینی تو؟ 1 ماه. من 6 ماه میبینم. فرصت میدم به یوتیوب. 1 ماه. ما خب به تعداد ویدیویی که تو ماه منتشر میکنی هم داره. ما هفته 2 تا ویدیو منتشر میکنیم. خب 1 ماه میشه همون 5-6 تا دیگه. نه دیگه 8 تا داره میشه. چیزی که من دارم میبینم مثلا اون برای ما مثلا 2 ماه میشه. ما اصلا نقطه قوت خوبی که داریم روی تعدادمونه. میریم که ضبط کنیم، شروع میکنیم به گرفتن. یه خورده چالش برانگیز میکنه زندگیمو، ولی خب حال خوبم گره خورده با وقتی که ویدیو میسازم. عاشقانه این شغل رو دوست دارم. تاشو چی میبینی تا این شغل رو؟ یعنی آیا برای خودت
تارگت مشخصی گذاشتی؟ هدف گذاری خاصی گذاشتی؟ من تهش این میبینم که به تعداد افراد بیشتری بتونم نون برسونم. من هر جا تو زندگیم سفره‌مو بزرگتر کردم واسه خودم آورده بیشتری داشته از هر الان نظر. تیمتون چجوریه اوضاع؟ یه چیز هولوش 14 نفریم. چی هست؟ میتونی بگی پوزیشن چی آره هست؟ تامنیل آرتیست 2 داریم، 2 ادیتور داریم، یه دونه ادیتور واسه تبلیغات اینستا داریم، 2 ادیتور واسه 2 کانال یوتیوب داریم، 2 نفر هستن که سوژه جدا میکنن. به این فکر نکردی یه سری محتوایی داشته باشی که خودت چهره ماجرا نباشی؟ نه آفرین، این دقیقاً سختی کار ما همینه. چالش کار تولید کننده محتوا به نظر من برای سبکی که حداقل من دارم ارائه میدم همینه. شما توی هر شغلی مدیر یه مجموعه باشی، مدیر رستوران باشی، مدیر جایی باشی، اون مدیریت بعد از یه جایی میتونه با پول، میتونه با استخدام کردن افراد بیشتر کاری کنه که لازم نباشه خودش همیشه در رأس مجموعه باشه، بیاد سر بزنه، سر کارش انجام بده. ولی من در نهایت پول بدم یکی رو استخدام کنم که ریکورد دوربینم دکمه‌شو اون بزنه، من نزنم، پشت دوربین من باید باشم. به نظر من مخاطب میاد که احسان میرزا رو ببینه. بستگی داره که تو انتخابت چی باشه. گود میوزیکال مورنینگ رو میشناسی؟ نه؟ یه کانال یوتیوب رتس اند لینک، 2 کاراکترن، 2 دوستن که میومدن به غذا واکنششون میدادن. خیلی ها میگن کومان تحت تاثیر اونا بوده که واقعا هم میتونیم بگیم بوده، ولی اونا حداقل اومدن ایرانی دیدم. اگه اینو میگی دیدم. بعد خب رترو لینک یه کمپانی دارن به اسم میستیک، یه مدیا کمپانیه که 10 ها 100 ها کانال یوتیوب رو در اختیار داره و صاحبشه. تو استودیویی که دارن برنامه‌های مختلفی دارن میسازن تو ژانر خودشون که تمرکزشون روی کالاهای FMCG، کالاهای سریع مصرف و زود مصرفه و جواب گرفتن دیگه. کار اصلی اینا یک جورایی حالا جدا از سرگرم کردن نقدم هست دیگه. اون یه شغل دیگه نمیشه؟ اون یه هولدینگیه که چندین شغل رو در بر میگیره. داره بزرگتر فکر میکنه دیگه. یعنی اگر قبلا 2 نفره یه کانال 2 نفره بوده برای خودشون 2 تا، الان داره میگه که آقا ما توی این حوزه داریم فعالیت میکنیم، من و رفیقم ما 2 تا دیگه نمیتونیم بیایم در مورد فلان چیزا هم صحبت کنیم، نمیخوایم بریم برنامه تخصصی هم راه بندازیم. نیرو آورده، کارمند آورده، پلتفرم ایجاد کرده، با توجه به اینکه خودش هم صاحب رسانه بوده اون رو بوست کرده، بزرگترش کرده، با توجه به اینکه ارتباطات تجاری با برندا داشته اومده به عنوان یک محصول جانبی خودش داره ارائه میده، کسب درآمدم ازش داره، تاثیرگذاریش هم داره. حتی اگر بخوایم میتونی از جلوی دوربین بیای بیرون. من صرفاً شغل تولید کننده محتوای شخصی رو دارم میگم. اینی که داری میگی یک هولدینگ بزرگه که شامل یک شغل‌های دیگه میشه. خب تو میتونی بهش اینم آره میشه نگاه کرد. من فقط اینو در نظر گرفتم که آقا احسان میرزادی که میاد جلو دوربین بخندونه رو تا کجا میتونم ببینم. اونا اصلا بذار بهت بگم چه کار جالبی کردن. وارد موسیقی شدن به خاطر اینکه دیدم یه سری از مخاطبینشون کار موزیکالی رو انجام دادن و دوست دارن. تور گذاشتن. باورت میشه؟ برنامه زنده میرفتن شهرهای مختلف امریکا اول، بعد اومدن رفتن اروپا، استرالیا، رفتن جایی که فن بیس قوی داشتن. برنامه زنده بلیت فروشی میکردن، آدما میومدن میخریدن تماشا کنن که زنده اینا چه واکنشی نشون میدن. از اون نظر اگر بخوام تا کجا میبینم همین شامل بزرگ شدن سفره میشه که میگم دوست دارم محصول ارائه بدم، دوست دارم چیز غذایی مثلا ما تو ایرانم کیس جالب داریم. ما مهدی شجری موبو وبسایت رو راه انداخت، لاینای مختلف دیگه ای رو راه انداخت. یعنی جدا از مهدی شجری تو حوزه اصلا بیزنس به شدت دوست دارم و قبول دارم. خیلی وقت آکادمی موبو رو راه انداخت. محصولم حتی با چیز نت باکس. آفرین موبو ادیشن. آره موبو ادیشن. دوست دارم تو حوزه غذا و چیزی واسه خودم داشته باشم. یعنی دارم میگم که صرفاً کسایی که فکر میکنن باید فقط تولید محتوا کنن. نه من اینو فقط صرفاً این سوالت رو روی قضیه ضبط و ارائه ویدیو آره فقط من به تو اصلا کاری ندارم. من کلی‌تر دارم میگم. آره. که چون ببین ما خیلی از مخاطبایی که ممکنه الان این برنامه رو دارن میبینن یا دوست دارن وارد این حوزه و فعالیتش بشن یا خودشون مشغولشن، میتونن اینطوری داشته باشن ایده بگیرن که کارهای دیگه هم میشه انجام داد. بله
بستگی داره که چقدر بزرگ فکر کنی، چقدر قوی بتونی برند سازی کنی. باشی چقدر بخوای بازی آره. کنی این بازیو. دقیقاً. با چه دیدی اومده باشی توش. برای همین پرسیدم دوست داری ادامش بدی؟ تهش رو چی میبینی؟ دیدم انگار فقط بحث تولید محتوا نی. دغدغه اینه که سرگرم کنی، دغدغه اینه که خندوندنه رو ادامه بدی، داشته باشی. جالبه دیگه. باحاله. آره رسالت خودتو این مدلی داری میبینی، خیلی هم جذابه به نظر من. هم که پیدا کردی دنبال چی هستی فوق العاده است. واقعا دارم میگم یعنی با خوشبخت باشی که تو مثلا 25 6 سالگی بدونی قراره تو زندگی چی کاری انجام بدی. خیلیا هستن 50 60 سالگی تازه پیداش میکنن، خیلیا میرن از این دنیا پیداش نکردن. آدم خوششانسی هم معمولا توی اینجور چیزا خیلی وقتا واقعا یک چیز رو از روی دانش زیاد، از روی تأمل زیاد و فکر شده انتخاب نمی کنم، ولی انتخابم درست از آب در میاد معمولا. الان بزرگترین ترس و نگرانیت چیه اصلا توی موقعیت فعلی که داری کانتنت اینستاگرام تو تغییر میدی، داری توسعه میدی کارتو روی یوتیوب، فکری پروژه بزرگی؟ همین ترسم اینه که اونقدری که خودم تو ذهنم میچینم برای جذاب بودنه و لبخند گرفتنه خنده‌دار نباشم دیگه. چون میدونی تو ذهنت تو میچینی که آقا تو نمیتونی هیچ وقت به عنوان تولید کننده محتوا خودتو قرار بدی تو جنس عام مخاطب، تو ذهن عام مخاطب. خودت یه چیزی رو خیال میکنی خیلی خوبه، خیلی خفنه و این بهترین چیز ممکنه، ارائه میدی پس میخوری به هر دلیلی. یه کاری داری انجام میدی که از نظر یه حجم زیادی از مخاطب اون کار اشتباهی یا چنین چیزی. همین ترسم اینه که مورد قبول واقع نشم. بریم سمت جمع‌بندی. بله. تو این گفتگویی که داشتیم برای من جذاب و جالب بود بدونم که چی شد که اصلا وارد این فضا شدی و متوجه شدم خیلی اتفاقی به عنوان یک تولید کننده محتوا کارت رو شروع کردی بدون اینکه اصلا پیش بینیش رو کنی. ما در مورد شروع فعالیتت، رشد دادنش، بازخوردی که گرفتی، چیزهایی که به واسطه این دیده شدن به دست آوردی، چیزهایی که از دست دادی صحبت کردی. در مورد تجربت تو خانواده، تو اجتماع به عنوان کسی که داری محتوای طنز تولید میکنی صحبت کردی. در مورد انواع محتوایی که داری تولید میکنی روی یوتیوب و روی اینستاگرام با هم دیگه گپ زدیم. در مورد دغدغه‌های اصلیت برای اینکه این کار رو داری انجام میدی که چه چیزهایی هستن. در مورد خط قرمزهات، در مورد چارچوب‌هایی که قرار دادی برای خودت صحبت کردی. در مورد اینکه چرا مخاطب داره واکنش نشون میده به چنین محتوایی، در مورد اینکه چرا محتوای زرد دوست داره، چرا تولید کننده محتوای زرد داره انقدر بیشتر میشه گپ زدی. در مورد مسئولیت تولید کننده محتوا من و خودت نسبت به اینکه بیایم مخاطب رو رشد بدیم و مقابله کنیم با سطحی شدن تولید محتوا صحبت کردیم. در مورد ترس و نگرانیات گپ زدیم. آینده‌ای که برای این کار تصور کردی و تو ذهنت داری در مورد اون هم صحبت بمیومه. به نظر چیزی از قلم افتاده که بخوای بهش اشاره کنی، چیزی که دوست داشتی تو این مسیر بهش نور بتابونی، چیزی هست؟ ساعتم نگاه کردم واسه این که میگن خوش بگذره زود میگذره. چقدر صحبت کردیم و چقدر زود گذشت. آره تایتلاشو گفتی. این همه ما حرف زدیم. آره در مورد موضوعات جالبی با هم دیگه گپ زدیم. هم موضوعات جالبی هم با آدم جالبی صحبت میکنی. خوبه دیگه. قربون شما. نکته‌ای که بخوام اضافه کنم اینه که کسی که میخواد این کارو شروع کنه، وارد این فضا میخواد بشه، اوایلش یعنی فقط توهم یک شبه به دست آمدن اینها خیلی زیاده. ما چیزی رو که ارائه میدیم در نهایت محصول نهایی از احسان میرزاده، محصول نهایی از اشکان شادکامی، مهیار حسن و هر کس دیگه، بنیامین، بچه‌هایی که الان دارین میبینین، آخرین محصولیه که اون محصول قدیمیایی که ارائه دادیم و پس خورده رو هیچ کدوم رو ندیدین. اونایی که بد بوده، اونایی که افتضاح بوده کمتر دیده شده.
اینی که الان میبینید این پکیج موفقیت، محصول خوب، خوشمزه، در نهایت خفنه، این آخرین چیزیه که ما ارائه دادیم و به دل نشسته. اون قبلی‌ها رو نمیبینن، ندیدن و خیال میکنن که یعنی این شکلیه که این یه شبه به این رسیده، یه شبه این اتفاق افتاده، یه روزه زندگیش از این رو به اون رو شده و واقعا این نیست. واقعا اون سختیه، اون طرد شدن از خانواده، اون مسخره شدنه که تو هم اومدی پیج زدی واسه ما، این مسخره بازی‌ها چیه داری میکنی، برو یه کار درست حسابی کن، اونا دیده نمیشه، کمتر دیده میشه. اگر تو این شغل وارد میشین صبر و تحمل بسیار زیادی میخواد، واقعا صبر میخواد تا به اون قضیه برسه. سعی کنین یک شبه نبینین همه این چیزا رو. ما این شکلیم که عادت داریم مثلا طرف یهو همه این یه کلمه یهو تو همه جا هست، بابا این فلانی این شکلی یهو مثلا رفته ماشینش این خریده، یهو زندگیش این شده، بک‌گراندشو خبر نداریم. سمت مازندران شمال این شکلی که فلانی گنج پیدا کرده، خیلی رایجه، این گنج پیدا کرد، جدی مثلا میگن این رفت زیر خاکی فلان جا اینا رفتن اینجا 2 نفری 3 نفری شب رفتن اینجا رو بیل زدن کندن گنج پیدا کردن، زندگی از این رو به اون رو شد. این یه شب رفتش سانتافه خرید. بابا یارو شاید زحمت کشیده باشه کار کنه. واسه ما به این چشم میاد که از نظر مخاطب این شکلیه که ما انگاری گنج پیدا کردیم، ولی نه، ما دونه دونه سکه‌های اون گنجه رو ساختیم، در نهایت شد این صندوقی که دارین شما می‌بینید. امیدوارم قدرش هم بدونی، چون کم نیست. قطعا کم نیست. حالا ما که هنوز به اون حد و اندازه شما نرسیدی تو تعداد مخاطب و درگیر کردن مخاطب، ولی واقعا خودتو یه لحظه تصور کن که یه محتوایی رو تولید میکنی و میذاری و توی 24 ساعت صدها هزار نفر دارن میبینه، خوش شانس باشی میلیون ها نفر دارن میبینه. یعنی واقعا یه فرصت فوق‌العاده است، باید قدرش رو آدم بدونه. صد البته. دمت گرم حسام، خیلی به من مزه داد. مرسی که به کوزی کورنر اومدی. نکرم، مخلصم. دست در شما گرم. خسته نباشی. سلامت. همونطور که میبینید این کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. ما هدف 5 ساله داریم برای تبدیل شدن به برنامه بین‌المللی. تو این مسیر کمکمون کنید. ما رو به کسایی که فکر میکنه کوزی کورنر میتونه براشون مفید و جذاب باشه معرفی کنید. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.